استاد کائنات که این کارخانه ساخت مقصود عشق بود جهان را بهانه ساخت با گرمترین و صمیمانه‌ترین درودها حضور هموطنان ارجمند و بینندگان بسیار محترم و گرامی برنامه نوادگان کوروش که این برنامه را از طریق شبکه پیام آزادی مشاهده میکنید همیانان ارجمند آرزو میکنم که هر کجا که هستید روزها و هفته ها و ماه های بسیار خوبی را سپری کنید و آرزو میکنیم امسال همونطور که همه ایرانی ها اعتقاد دارند و عرض کنم که بارها بیان کردن به راستی سال موفقیت سال پیروزی ملت ایران در راستای رسیدن به آزادی و دموکراسی باشه مردم ایران هموطنان ارجمند اعتقاد راسخ دارن به نیرو و توان و قدرت ملی خودشان خوشبختانه یک واقعیتی که نسل جوان ایرانی همون نسلی که شاید حجت الاسلام ها در اوایل به قدرت رسیدنشون رو اونها تکیه می کردن و بارها و بارها رهبرشان خمینی این رو گفته بود که ما این نسلی که داره رشد میکنه اینها نسل انقلاب هستن اینها در واقع حافظان انقلاب خواهند بود حالا بعد از 27 سال هموطنان ارجمند خود حجت الاسلام ها در وهله اول دریافتن که همین نسل جوانی که اینها خیلی امید به اون بسته بودن یک نسل روشنیه یک نسل بیداریه نسلی که دریافته آزادی چه نعمتی است و داشتن یک حکومت دموکرات زمینه رو برای رشد و ترقی همه ایرانی ها فراهم میکنه و در یک حکومت دموکرات هست که استعدادها به راستی رشد میکنه و مردم میتونن در یک فضای آزاد توأم با آرامش به سازندگی بپردازن این حقیقت رو خوشبختانه نسل جوان ایران دریافته و از همه مهمتر نسل جوان میدانه که هویتش چیست و با تکیه زدن بر این هویت ملی و با این باور ملی به جنگ سیاهی و تباهی برخواسته حجت الاسلام ها هموطنان عزیز گرامی با همه ترفندهایی که به کار بستن میبینیم که در این مورد ناکام بودن اینا به عناوین مختلف سعی کردن که نسل جوان و مردم بیدار ایران رو به سمت سویی که در واقع از روز نخست مبلغین آن بودن و تمام برنامه هایی که اجرا کردن هدفهایی رو که دنبال کردن و به قول خودشون اینها رو الهام گرفته از قوانین مذهبی قلمداد کردن و گاهی پا فراتر نهادن گفتن که قوانین جاری مملکت ما قوانین الهیه ولی جهان مشاهده کرده که تا چه اندازه‌ای اینها ناکام بودن و هیچ کدام از این برنامه هاشون مورد توجه ملت بیدار ایران قرار نگرفته این که من دائما خدمتتون عرض میکنم نظام جمهوری اسلامی در دو تا بنبست الان قرار داره یک بنبست بین المللی به خاطر سیاست های خارجیش که واقعا از روی خرد و دانش نبوده این رو همه ما میدانیم و مسئله داخلی که برای حجت اسلام ها از اولویت در واقع برخورداره اینها رو بسیار عصبانی و خشمگین کرده که هر کاری کردن میبینن که مردم اقبالی علل اصول به این رژیم نشان نمیدن رژیم جمهوری اسلامی در برنامه های داخلی با یک بنبست مواجه است وحشت حجت الاسلام ها فکر نکنید از این مسائل بین المللیه بالاخره مله ها بلدن اینا اوسا هستن میتونن یک دلیل شرعی بیاورن دستاران به علامت تسلیم ببرن یا باز برای توجیه اعمال خودشون در رابطه با همین مسائل جهانی بیشترش هم همین مسائل اتمی بخوان طرفداران خودشون رو
در واقع یک جوری قانع کنن، چون نظام در خطر بوده، چون مصلحت جمهوری اسلامی ایجاب میکرده، ما به ناچار این طرح رو پذیرفتیم. این بدون برو برگرد اتفاق خواهد افتاد، در این شکی نباید داشته باشیم. اما حرف مردم ایران اینه، چه جهان آزاد با این نظام کنار بیاد، چه حجت الاسلام ها با همه این مانورهای سیاسی که میدهند، با همه این قدرت نمایی های کاذبی که انجام میدهند، خودشون بهتر از همه میدانند که در مقابل قدرت بین المللی هیچ هم. این یک حقیقتیه. پس اونها میدونن که باید چه کنن که از این بنبست بین المللی یک جوری گریبانشون رها کنن. اما مردم ایران گریبان این رژیم رو گرفته، ملت ایران نشان داده تا اون لحظه ای که این رژیم جمهوری اسلامی رو ساقط نکنه، دست از مبارزه و مقاومت بر نخواهد داشت. نظام در رابطه با مسائل داخلی خودش با یک شکست مواجه شده. حتی خدمتون رو عرض کردم که زمزمه هایی بین بچه های سپاه و بچه های بسیج شروع شده که اونها هم باوری به ماندگاری حکومت حجت الاسلام ها ندارن. اینی که شما میبینین رئیس جمهور منتصب حجت الاسلام ها احمدی نژاد، برای اینکه بتونه دائما این آدمایی رو که فکر میکنه اینا به راستی جانبداران این حکومت هستن، یک جوری امیدوارشون کنه به ماندگاری نظام مولاتاریا، از برنامه های دراز مدت سخن میگوید و میگوید این دولتی که بر سر کار آمده، در واقع این دولت و سیاست های این دولت برمیگرده به اوایل انقلاب، زمانی که خمینی قدرت مطلق بود. همون برنامه ها رو دنبال خواهیم کرد، یعنی باز برگشتن به همون وعده هایی که اون موقع خمینی داد و مردم شاهدن که همه اینها وعده های دروغ بود، فریبی بیش نبود، عوام فریبی کردن. حالا بعد از گذشت 26 سال نوبت این دولت احمدی نژاد و مردم ایران واقعا میخندن به افکار این حکومت گران. چگونه شما می توانید با توجه به پیشرفت های امروزی که در جهان به وجود آمده، خب این بچه ها، این جوان ها، این مردم ایران در جریان این رویدادهای علمی هستند، دارن با چشم باز این مسائل رو می بینن، اون وقت واقعا پرسش اساسی اینه، ببینید اینا چه توهینی به همین نسل جوان، به مردم واقعا با فرهنگ ایران میکنن که یک حکومتی، هموطنان ارجمند، اعتقاد به ظهور امام زمان داشته باشه و از همه مضحک‌تر اینه که رئیس جمهورش عنوان میکنه که ما رفتیم در اون نزدیکی قم، سر اون مسجد جمکران یا اون چاه جمکران، این لیست کابینه رو انداختیم توی چاه، از امام زمان خواستیم که تایید کنه اعضای کابینه رو. آیا این مردم ایران، این مردم با فرهنگ، نباید به اندیشه‌های تا این اندازه خرافی و عقب افتاده و قرون وسطایی بخندن؟ نظام تمام کوششش کرده که یک جوری با دستیابی به این خرافات در واقع بتونه باز مردم رو به سمت سوی خودش جلب کنه، که در این مورد با شکست مواجه شده. دیروز هم خدمتتون گفتم، بعد دید که به قول قدیمی ها در این زمینه هنوز رنگی نداره، شروع کرد حمله کردن به این جشن های ملی، مخصوصا به سنت کهن سال نوروزی، و میدونید که چگونه در منبرهای خودشون، در نمازهای فرمایشی جمعه خودشون، امامان جمعه شدیدترین عملات رو کردن، گفتن که چهارشنبه سوری و مراسم شب چهارشنبه سوری یک مراسم خرافیه، اما حضور مردم، شوق مردم، شور مردم نشان داد که حجت الاسلام ها کوچکترین توفیقی در این زمینه کسب نکردن. و
و همینطور مراسم 13 فروردین با توجه به تبلیغات نظام مولاتاریا، مردم ایران، این مردم هوشیار و بیدار، مانوری کردن آنچنان فراگیر که نظام حجت الاسلام ها دیگه حرفش نمیزنه. پس مشکل اساسی حکومت جمهوری اسلامی مردم ایرانن. مردم ایران به هیچ وجه این نظام رو یک نظام ایرانی نمیدونن و بارها عنوان کردن، حتی اشکال گرفتن از بعضی از این خبرگزاری ها که اینها عنوان میکنن دولت ایران، میگن اینو به هیچ عنوان نمایندگی نمیکنن افکار مردم ایران رو، بلکه این یک حکومت مذهبیه با توجه به شرایطش، با توجه به قوانینش، با توجه به ولی امرش یا ولی فقیهش که میدانید در قانون جمهوری اسلامی ولی فقیه چه پایگاهی داره. او در واقع خودشو رهبر مطلق میدونه، او اصلا مردم رو به حساب نمیاره، که اینها رو شما خودتون همتون بهتر از من بهش واقفید. پس همیانان ارجمند، این که ما میشنویم در خبرها مثلا رحیم صفوی سرکرده سپاه پاسداران مصاحبه میکنه در تلویزیون نظام مولاتاریا و آنچنان از این مانور نظامی که در خلیج فارس انجام دادن، آنچنان از این اژدرها و از این موشکهایی که آزمایش کردن واقعا توصیف میکنن، آنچنان سخن میگوین که انگار اینها آدمهایی هستن که خودشون این وسایل رو هم طراحی کردن، هم اندیشه اینها بوده که این وسایل ساخته شده و تولید شده. همه میدونن که این روسیه از چه زمانی شروع کرده بود به فروختن این وسایل به نظام مولاتاریا. اینا رو مردم ما هم بهش واقفن، نه اینکه اینو من بگم، خود شخصیتی که شخصیت نظامی بوده سابق بر این در خود روسیه بوده، خود او هم این مسئله رو عنوان کرده. بسیاری از کارشناسان نظامی هم گفتند که آنچه که حجت الاسلام ها ادعا می کنن صحت نداره. پس نظام جمهوری اسلامی، ما می دانیم که این حرفا رو برای هموطنان درون مملکت می زنه و می خواد یک جوری طرفداران خودش رو امیدوار کنه به اینکه ما ایستادیم، ما قوی هستیم، قدرتمندیم، نیروهای رزمنده ما به حد کافی از امکانات پیچیده و پیشرفته و پیشرفته ببخشین جنگی هم برخوردارن، ما ابزار و وسایلش هم داریم. در حالی که یک ایرانی آگاه میدونه که اینها تا چه اندازه دروغ‌های آخوندیه. و از طرف دیگه جهانیان هم به این امر واقفن. خدمتتون یک روز گفتم همیانان ارجمند، ما باید در واقع خودمون با اتحادمون، با همبستگی خودمون واقعا سعی کنیم که ایرانی بیاندیشیم با توجه به هویت ملی خودمون، این نظام رو از پای بیاندازیم. این قدرت و توان رو ملت ایران دارن. ببینید خدمتتون این عرض میکنم، هنوز چیزی نشده. یکی دو بار در این برنامه ما عنوان کردیم که آقا اصلا مردم ایران که داره مبارزه میکنه، نافرمانی مدنی میکنه، مقاومت از خودش نشون میده، بارها و بارها تمام ایرانی ها از دانشجوش بگیرید تا معلمینش، کارمندانش، حتی کارگرانش این اواخر شاهد بودید. خب این نظام چه میتونه بکنه در مقابل این اراده؟ مجبوره که مانور بکنه و به جهانیان یک جوری تفهیم کنه که نه، من هنوز پایگاه مردمی دارم. پس قدرت و توان مردم همیانان ارجمند قابل اهمیته و ما در خارج از کشور، اینو من بارها خدمتون عرض کردم، همه همکاران من در رسانه های سیاسی واقعا باید یک برنامه مشترکی داشته باشیم، در واقع در راستای مبارزات مردم شریف و بزرگوار ایران، که بتونیم کمک رسان به اونها باشیم، بتونیم در واقع پشتیبانی کنیم مبارزات اونها رو، که این هموطنان درون مملکت ما بیش از هر زمان دیگری احساس آرامش کنند که بله تنها نیستن، بلکه هم میهنانشون که در خارج از کشور هستن با اینا همراهن، همگامن. ما باید تمام سعی کوششمون این باشه تا با اتحادمون، با همبستگیمون، با اون منش ایرانی، با اون اخلاق ایرانی
به خواسته های ملی یک ملت بیدار جامعه عمل بپوشانیم. این شاید در چنین شرایطی که نظام مولاتاریا با دو تا بنبست مواجه، یک بنبست بین المللی، یک بنبست بزرگی که حکومت اسلامی رو به پرتگاه برده، همانا ایستادگی، مقاومت و مخالفت ملت ایران با این حکومت و خواسته مردم ایران رسیدن به آزادی است و استقرار یک نظام دموکراتیکه که خود مردم این نظام را انتخاب کنند. این روشن، احتیاجی به توضیح ندارد. و اما بینندگان ارجمند، در برنامه امروزمون از یک شخصیت آگاه، یکی از خدمتگزاران مملکتمون که نامی است آشنا، چهره است آشنا برای همیهنان عزیز و گرامی ما، دعوت کردم که محبت فرمودن به این دعوت ما، جواب مثبت دادن، این افتخار رو دادن که من در خدمتشون باشم. جناب آقای دکتر عبدالمجید مجیدی، یک شخصیت قابل احترام ایرانی. آقای دکتر عبدالمجید مجیدی، بینندگان عزیز و گرامی، ایشون در گذشته معاون نخست وزیر بودن، وزیر تولیدات کشاورزی، همینطور وزیر کار و رئیس سازمان برنامه و بودجه مملکت ما ایران عزیز. آقای دکتر از زمانی هم که در خارج به سر میبرن، واقعا یک آزادی خواه هستن، کسی که برای هموطنان خودش کار میکنه و عاشق اینه که در مملکت عزیز ما ایران آزادی برقرار بشه، یک حکومت دموکراتیک به قدرت برسه. همواره تلاششون در این راستا بوده. به هر حال باعث شادمانی منه. سلام میکنم خدمت جناب دکتر مجیدی. بسیار خوشحالم از اینکه آقای دکتر اجازه دادید من در خدمتتون باشم. باعث افتخار منه. درود بر شما آقای تفایی. خیلی خوشحالم که در برنامه شما فرصت دارم که با بینندگان عزیز روبرو بشم و مطالبی که از من سوال بفرمایید پاسخ بدم. بله جناب دکتر مجیدی، همه هموطنان ارجمند میدونن که خب شما چگونه در گذشته فعال بودید و هر کسی که شما رو میبینه از دوست آشنایی که به هر حال برخوردی داشته، همیشه از شما به نیکی یاد میکنن، از واقعا خدمتگزاری و شما ستایش میکنن، از رفتار شما، از منش شخصی شما، از شخصیتی که واقعا شما دارید. آقای دکتر، من اولین پرسشم واقعا اینه که ما الان تقریبا در خارج از کشور مدت زمانی در طول این 27 سال، خب ایرانیان مخالف فراوان بوده، ایرانیان آگاه اینجا ما زیاد داریم، خوشبختانه جوانانی داریم که اینجا تحصیل کردن، شاغلن، از هر نظر در خارج جامعه ایرانی رو یک جامعه برتر قلمداد میکنن. ولی آقای دکتر چه شده که ما در راستای رسیدن به آزادی و دموکراسی اینقدر بین جامعه ما تفرقه هست، تشدد هست؟ به نظر شخص جناب عالی این تشدد رو شما در چی میبینید، این پراکندگی رو؟ آقای توفیقی ببینید، وقتی که انقلاب شد در ایران، اون گروهی که مدیریت جامعه رو در دست داشتن، چه در بخش خصوصی چه در بخش دولتی، وظیفه این رو داشتن که از موقع خودشون، از وضعیت خودشون، از موضع خودشون دفاع کنن و ایستادگی کنن. متاسفانه نکردن و حتی تعداد زیادشون رفتن به انقلابیون و کسانی که به همریختگی رژیم ایران رو میخواستن، به اونا پیوستن و حتی کمک‌های مالی زیادی هم کردن که اونایی که مخالف رژیم بودن پیروز بشن. پس اولین علت این ناتوانی از اونجا ناشی میشه که قسمت بالای بخش خصوصی ایران که طبقه متوسطش باشه، وظیفه خودش رو برای حفظ منافع خودش و امتیازاتی که داشت و موقعیتی که داشت و آینده‌ای که برای خودش داشت می‌ساخت، از اون حمایت نکرد و دفاع نکرد و در نتیجه مملکت و جامعه رو داد دست کسانی که مخرب بودن و قصد به هم ریختن و خراب کردن اون نظم رو داشتن، اون نظام رو داشتن. بعدن خب عده زیادی از اینا، حتی اونایی که کمک کرده بودن به تغییر وضع در ایران، دیدن که به آرزوشون نرسیدن و در نتیجه اومدن به خارج از کشور. در نتیجه اون عده که در خارج از کشور هستن، قسمت اعظمشون، شاید 70% 80% متعلق به
سطح بالای جامعه بودند، یعنی طبقه متوسط بالای طبقه متوسط جامعه بودند و این گروه اشخاص مبارز نیستند. چرا؟ برای اینکه اون وضعی که دارن، اون مالی که دارن، اون موقعیتی که دارن، این رو نمیخوان از بهش لطمه بخوره، بلکه میخوان بهتر بشه. لذا دنبال این هستن که اون وضع مالی که دارن، اون موقعیت اقتصادی که دارن، اون رو حفظ بکنن. در حالی برای مبارزه شما بایستی خطر رو بپذیرین و برای اون آرزویی که دارید، آرمانی که دارید، برای اون تلاش بکنید و مبارزه کنید. توش خطر هست، توش از دست دادن مال هست، توش از دست دادن جان هست، همه اینا هست. اگه شما بخواهید به اون چیزی که علاقه دارید اون رو حفظ بکنید، بایستی فداکاری بکنید. فداکاری به صورت مختلفه و این عده‌ای که در خارج هستن این آمادگی رو ندارن، در نتیجه به همدیگه میپرن. تمام داستان‌های 50-60 سال پیش براشون مثل اینکه دیروز اتفاق افتاده. هنوز دارن بحث در این میکنن که حزب توده بود، ساواکی بود، چرا ساواک فلان کارو کرد، چرا حزب توده فلان کارو کرد، یا بعداً داستان 28 مرداد، یه دفعه خودشون طرفدار مصدق میدونن، یه خود مخالف مصدق میدونن، تو سر کله هم میزنن برای اینکه مصدق چیکار می‌خواست بکنه و چه برای سرش اومد، شاه چیکار می‌خواست بکنه و چه اتفاقی در اون موقع افتاد. اینا مربوط به گذشته است، تاریخ دیگه. الان اینا ما به جای اینکه با هم دیگه دعوا بکنیم و سر کله هم بزنیم، برای گذشته بهتره که با هم همکاری بکنیم، هم فکری بکنیم، هم بستگی داشته باشیم برای آینده مملکتمون و فرزندانمون و هم میهنانمون. متاسفانه اینجاست که ما میرسیم به این نتیجه که این عده که در خارج هستن حرف زیاد میزنن، همه دلشون میخواد اوضاع عوض بشه، اما هیچ کس حاضر نیستش از خودش مایه بذاره. ببینید، من خیلی در جلسات هستش که صحبت میکنم با هموطنانم که در خارج هستن و بهشون میگم که یه کاری انجام بدیم. اون آقا میگه که از دست من که کاری بر نمیاد، اون خانم میگه که من کاری نمیتونم بکنم. این حرفا صحیح نیست. هر کسی میتونه یه کاری انجام بده. یکی میتونه حرف بزنه، یکی میتونه بنویسه، یکی میتونه کمک مالی بکنه، یکی میتونه در تظاهرات خیابونی شرکت بکنه، یکی میتونه با نمایندگان منتخب اون شهری که در زندگی میکنه با اونا تماس بگیره، از اونا بخواد که در سیاست و گذاری مملکتشون موثر باشن. این همه ایرانی که همه تحصیل کرده سطح بالا هستن، هیچ کدومشون من ندیدم تا این تاریخ به طور مؤثر، البته تماس دارن، معاشرت میکنن، سلام علیک میکنن، بلکه من کم دیدم که ایرانیانی مثلا در شهر، فرض کنیم ونکوور، یا شهر در شهر لس آنجلس، یا در شهر واشنگتن، با سیاستگزاران سعی کنن نزدیک بشن و مطالب خودشون رو به اطلاع اینا برسونن، وضع مردم ایران رو براشون تو تشریح بکنن که در سیاستگزاری های این ممالک بتونن موثر باشن. در اروپا هم همینطور. من خودم به سهم خودم تا اونجا که تونستم، چه در فرانسه، چه در انگلیس، چه در آلمان، چه در پارلمان اروپایی، چه در ایتالیا، با کسانی که منتخب هستن، چه وکیل مجلس، چه سناتور، چه عرض کنم که رئیس سازمان‌های حزبی و غیره، تماس بگیرم، باشون صحبت بکنم و توضیح بدم که ما در ایران چه پرابلمی داریم، ما که در خارج هستیم چه عرض کنم که آرزوهایی داریم و چه برنامه‌هایی رو پیش بینی می‌کنیم برای آینده. سوالشون اینه، همه از من این هستش که شما کی هستین؟ یعنی این اپوزیسیونی که در خارج وجود داره یک ایدنتیتی یا هویت نداره. ما باید اول برای خودمون یه هویت ایجاد بکنیم در خارج و بعداً بتونیم مؤثر قرار بگیریم در سیاست‌گذاری‌های کشورهایی که در اونجا ساکن هستیم. و الان از این عده شاید بیش از 60%ش 70%ش سیتیزن و شهروند اون مملکت شدن، رأی میدن، کسی رو انتخاب میکنن. خب شما وقتی رأی میدید، کسی رو انتخاب میکنید، در مقابلش از اون منتخب خودتون باید انتظاراتی داشته باشین. کدوما هستن که از فرض کنید کسانی که رأی بهش دادن و انتخاب شدن میخوان که برای ایران کار بکنه، در جهت ایران حرف بزنه، در جهت ایران فشار بیاره رو دولتش که کار درستی انجام بده. به نظر من ما باید اولین کاری که میکنیم که سالهاست دنبالش هستیم، به اشکال مختلف هم سعی شده که همچین هماهنگی، همچین همبستگی، همچین اتحادی به وجود بیاد، ولی همیشه وقتی میخوایم قدم برداریم یا
اشخاصی که دلشون میخواد رهبری داشته باشن، به حساب سرنخ دست اونا باشه، تصمیم گیری دست اونا باشه، به هم میزنن یه همچین وزیر رو، یا اینکه سر دعواهای 50 سال پیش 28 مرداد و حزب توده و حرکت چپ در ایران و عرض کنم که سازش با رژیم های مختلف و غیره تو سرکله هم میزنیم و با هم کار نمی کنیم. ما باید فراموش بکنیم اگر واقعا مملکتمون دوست داریم، اگر واقعا وطن پرست و وطن دوست هستیم، باید فکر مملکتمون باشیم، باید فکر آینده و مملکت باشیم که الان در این تلاطمی که در تمام دنیا دیده میشه، تنها مسئله ایران نیست، مسئله خاورمیانه است، مسئله اروپا است، مسئله خود آمریکا است، مسئله چین، مسئله روسیه است، این الان تمام این قدرت ها در یه حالت بدون تعادل و توازنی دارن با هم کلنجار میرن و مبارزه میکنن. خب در یه همچین وضعی ما بایستی حد اکثر بهره برداری رو به نفع مملکتمون بکنیم و برای این کار لازمه که متشکل بشیم، بتونیم یک حرف بزنیم به جای اینکه به هم ایراد بگیریم و همدیگر رو محکوم بکنیم و همدیگر رو عرض کنم که بی اعتبار بکنیم. بایستی سعی کنیم که به این اجتماع، به این عرض کنم که گروهی که از مملکت فرار کرده، از مملکت خارج شده، به غربت اومده، چرا؟ برای اینکه رژیم رو قبول نداره، یا اینکه رژیم اونچنان با اینا بدرفتاری کرده که از اونجا خودشون نجات دادن. خب اینا همه زخمی هن، همه صدمه دیدن، همه عرض کنم که در پی برگشتن به ایران هستن یا در پی سربلندی ایران هستن. اینا باید با هم کار بکنن. اصل قضیه مسئله وطن، اصل قضیه مسئله ایرانه و آینده ایران. به این جهت هستش من نظرم این هستش که بایستی همه در این فکر باشن، این اونایی که واقعا میهن پرست هستن، اونایی که فکر ایران هستن، و در این جهت فکر کنن که چی کار میتونیم بکنیم برای آینده ایران. بله، بسیار ممنونم. بینندگان ارجمند، در خدمت جناب آقای دکتر عبدالمجید مجیدی هستیم، یک شخصیت آگاه ایرانی. آقای دکتر مجیدی، شما واقعا به این مسئله بسیار مهم که لازم ایرانیان برحال مخالف، ایرانیایی که روزی روزگاری هم حتی فکر کردن که با آمدن مله ها اینا میتونن واقعا آزادی داشته باشن و در همون ماهای نخستین دیدن نه، آنچه که فکر میکردن فکر درستی نبوده، مجبور شدن که وطن رو ترک کنن، الان یک دوگانگی آقای دکتر مشاهده میشه. بخشی از اونهایی که خب به طور کلی همه ما میدانیم، شما اشاره کردید که رفتن زیر عبای مله ها، خیلی به اصطلاح خودمون معمولی بخوایم بگیم، در ستایش خمینی و داد سخن دادن، مقاله نوشتن بدون که اصلا واقعا بشناسن که این حرفایی که میزنه تا چه اندازه اینا قابل اجراست در مملکت. بعد البته دیدن که نه، هیچ کدوم اینا قابل اجرا نبود. خب میگوین که این بخش یه تعهدی نسبت به اون انقلاب دارن، دلشون نمیخواد که دگرگونی به وجود بیاد. به خاطر همینه که هر وقت یک دعوت عام میشه، همه رو دعوت به یک همبستگی و اتحاد میکنن که بنشینن فکر اساسی راجع به مملکت ایران بکنن، گرفتاری های مردم رو در نظر بگیرن. این گروه نمیان شرکت میکنن و به قول بازرگان که میگفت استخون یا زخمم میگذارن. خب با این گروه آقای دکتر واقعا چگونه باید برخورد بشه؟ چگونه باید باشون صحبت بشه؟ اینا هنوز که هنوزه، همین که شما اشاره کردید، در اون عوالم 50 سال پیش خودشونن. این مشکل شاید بزرگ جامعه برومرزی باشه دیگه. ببینید اینجا چند مطلب هستش که باید بهش توجه داشت، که اصل قضیه در واقع ریشه این به هم ریختگی ایران و تلاطم و عرض کنم که انفجاری که صورت گرفت، مسئله تجدد و مدرنیته است در مقابل سنتگرایی و عرض کنم که تعصبات عقیدتی و مذهبی مختلف. ببینید اروپا، اصولا دنیای غرب، پیشرفتش و شکفتگیش موقعی شروع شد که این دوران به حساب قرون وسطایی پشت سر گذاشت، وارد مرحله رفرماسیون شد و به حساب ریفرمیشن و تحولات اساسی و پایه‌ای، و به دنبالش دوران روشنایی و روشنفکری و غیره پیش اومد و به دنبالش پیشرفت‌های علمی و تکنولوژیک و غیره و دموکراسی و آزادی انتخاب، که چه انتخاب سیاسی باشه و چه انتخاب عرض کنم که اقتصادی.
و مسئله حقوق بشر و احترام به حقوق بشر و غیره. اینا ببینید مثل زنجیر به هم وصله. شما نمیتونید یه مملکت پیشرفته باشید با یه اقتصاد اصلا شکوفا و پیشرفت اجتماعی اقتصادی بدون اینکه مدرنیته و تجدد رو قبول داشته باشید. پایه همه چیز تجدده. چرا؟ بنگه تجدد و مدرنیته بر اساس فرده. یعنی فرد اونچنان مقامی داره در جامعه و اونچنان شأنی داره که میتونه تصمیم بگیره راجع به اعتقادات مذهبیش، راجع به اعتقادات سیاسیش، راجع به آینده جامعه‌ای که درش زندگی میکنه، راجع به مملکتی که درش هست و چه آینده‌ای باید داشته باشه. لذا از پایین، از ریشه میاد بالا و تصمیم گرفته میشه کی حکومت بکنه برای همچین جامعه‌ای. این میشه به طور خلاصه در واقع اصل مدرنیته و تجدد. خب در مقابلش چی هستش؟ در مقابلش این است که میگه آقا شما بایستی گوش بدید به حرف خدا و پیغمبری که پیامبر خدا و خداوند هستش و اون چی که از بالا از آسمون بهت حکم میشه اونجور عمل بکنید. خب این اصل قضیه است که شما یا باید اعتقاد داشته باشید که مملکتتون، جامعتون نیاز به مدرنیته داره یا نداره. اگر بخواهید که مملکتتون در دنیا بتونه خودشو نشون بده و مؤثر باشه و خوشبختی مردمش رو تضمین بکنه، به نظر من باید رفت به دنبال مدرنیته. در نتیجه این اصل قضیه است که باید همه قبول داشته باشن. وقتی اینو قبول داشته باشن، اون وقت میتونن با هم صحبت بکنن، کار بکنن. چون در مدرنیته تولرانس به حساب قبول باورهای مختلف و از اونم که تحمل مخالف و اینکه یه چیزی پلی شما بشینه یه مذهب دیگری داشته باشه، یه حرف دیگری بزنه، شما یه حرف دیگری بزنید، بلکه دو تا انسانی که هر دو دارای حقوقی هستید، امتیازاتی هستید که از اینا میتونید بهره مند بشین. این اصل وقتی شما قبول داشته باشین، وقت میبینید که خیلی آسون میتونید شما حتی با دشمنتون، دشمن فرض کنید که بیزنسیتون، با دشمن شغلیتون، دشمن پروفشنالتون بتونید بشینید روی یه مسئله با هم تفاهم بکنید. پس اصل قضیه اینه که شما اعتقاد به مدرنیته داشته باشید و در این مدرنیته این تحمل و باور کردن و عرض کنم که قبول کردن نظرات مختلف و مغایر نظرات شما این وجود داشته باشه. این چیز اصلیشه به نظر بنده. مسئله بعدی میاد، مسئله این که شما اشتباهاتتون رو قبول بکنید. آقایون، خانم هایی که توی خیابان شاهرضا به من به چشم دیدم که راه میرفتید و فریاد میزدید که آزادی، استقلال، نمیدونم چی و مسائل دیگه، قبول بکنید که اشتباه کردید. اون کسی که به اینکه این انقلاب اسلامی اشتباه بود، اون یه آدمی است که واقع بینه، میخواد که آینده رو بسازه. اما اونایی که میگن نخیر، انقلاب اسلامی انقلاب خوبی بود ولی که آخونده از دست ما گرفتن، نخیر اینطور نیست. خود شما در اون انقلاب شرکت کردین، خود شما خمینی رو رهبر خودتون قبول کردین، حالا این به این واقعیت پی بردین که سرتون کلا رفته، حالا میگی انقلاب خوب بود ولی بهتری که بهترین بشه که ما نمیتونیم. خانم که جایزه نوبل رو بهش دادن، خانم عبادی، ایشون به هیچ وجه حاضر نیست قبول بکنه که انقلاب اشتباه بوده و یه فاجعه بوده برای مملکت. میگه نخیر انقلاب خیلی خوب بود ولی که از دست ما گرفتنش، یا اینکه به راه غلط بردنش. اینجاست که به نظر من گرفتاری پیش میاد، به اینکه شما نمیدونید با چه شخصی طرف هستی. شک و تردید ایجاد میشه راجع به اینکه این باور این شخص و اعتقادات این شخص چی هستش. آیا واقعا فکر ایرانه؟ آیا واقعا فکر بهتر زندگی کردن مردم ایرانه؟ واقعا فکر ایجاد شغل و درآمد برای افراد، زندگی بهتر برای فرد ایرانی، یا اینکه میخواد فقط ثابت کنه که خودش کار غلط نکرده؟ اینجاست که گرفتاری پیدا میشه. اگر کسی واقعا مملکتش رو دوست داشته باشه و زندگی بهتری برای مردم ایران بخواد، اولین چیزی که باید بگه که این انقلاب اشتباه بود، اشتباه کردیم. همطور که خانم هما ناطق که در جزء انقلابیون بود، یک کلمه خیلی چیزی به کار برد که من فلان چیز رو خوردم که این کار رو کردم، بعد صریحا گفت. برای من از اون روزی که خانم هما ناطق این حرف رو زد، من براش احترام واقعا زیاد قائلم که این شخص واقع بینه، مملکت دوسته، وطن پرسته و قبول کرده که اشتباه کرده.
قبول که میکنه که کار غلطی کرده. خب اینو باید گفت. خیلی هستن این چیز میخوان ولی نمیتونن بگن، باید بتونن بگن. کسی که گفت من این انقلاب غلطی بود و باعث اصلاحش کرد، باعث جایگزینش وضع بهتری به وجود، اون آدم وطن پرست به نظر من و آدم با وجدانیه و میتونه این کارو بکنه. و الا فرار کردن از جمهوری اسلامی، اومدن در آمریکا و در این حال فحش دادن به آمریکا که آمریکا 28 مرداد رو آمریکایی‌ها کردن، ولی اومده در آمریکا از تمام مزایای مملکت استفاده میکنه. آقا خانم، آقای عزیز، اگر شما از با آمریکا دشمن خودت میدونی، چرا اومدی اینجا زندگی داری میکنی؟ چرا اینجا اومدی از همه مزایا و چیز این مملکت استفاده میکنی؟ ایناست که ما ایرانی‌ها بایستی واقعا برگردیم، پشت سر خودمون رو نگاه کنیم، کارهایی که کردیم، اشتباهاتی که کردیم صریحا بگیم. یعنی این جسارت و جرأت داشته باشیم که حقیقت رو بگیم. اون وقت هست که شما میبینی همه با هم میتونن خیلی راحت کنار بیان و میتونن اون اتحاد و اون همبستگی که لازم هستش برای ساختن ایران آینده رو به دست بیارن. بله، بسیار ممنونم. شما جناب دکتر مجیدی به یک مطلب اشاره کردید که شاید این واقعا بحث اساسی جامعه ما بود، که یک به هر حال بینشی در دولت مردان گذشته ما بود که اونا دوست میداشتن به سوی مدرنیته برن، در واقع هدفشون این بوده. خب یک مسئله‌ای که همه ما میدونیم، وقتی شما در آغاز یک حرکت کاری هستید ممکنه ضایعاتی هم داشته باشه، 100% که نمیشه انسان میگه بدون ضایعات، یک واقعیتیه. ولی بخشی از همین آقایونی که الان به نام مذهب قدرت رو تصاحب کردن، حجت الاسلام ها، این رو ما دقیقاً به یاد داریم آقای دکتر مجیدی، که اینا علل اصول با همین مدرنیته مخالف بودن. چون شما مثال بسیار روشنی زدید. ببینید، خانم شیرین عبادی یک بانویی بوده که بالاخره در گذشته تحصیل کرده، امکاناتی بوده، فضا باز بوده. ما باید یه مقداری هم اطلاعات گذشته رو داشته باشیم. آخه این دختران جوانی که امروز در نظام مولاتاریا به خاطر گفتنی که ما آزادی میخوایم کتک میخورن، سرکوب میشن، به زندان میرن، اینا بسیارشون واقفن که آقا تو اون مملکت یه حرکتی ایجاد شد، همین ملاها، همین روحانیون، همین آخوندها قدرتی داشتن که اجازه نمیدادن برای دخترها مدرسه باز بشه. خب برای اینکه دخترها بتونن همدوش پسرها برن درس بخونن، واقعا کار شد دیگه. اینا تعریف و تمجید نه، اینا واقعیت های تاریخ معاصر ماست. چگونه ممکنه یه خانم مثل شیرین عبادی مثلا این حوادث رو دیده، بهش واقفه، ولی تا این اندازه بخواد با آدم هایی که اینقدر سنتی میاندیشن، با مدرنیته مخالفن، خودش همپا و هماهنگ جلوه بده، اما چشمشه به واقعیت های موجود ببنده که همجنسان خودشو داره میبینه در ایران چه دارن بر سرشون میارن، نگاهی به زندان ها نمی کنه، ببینه که حقوق زنان چگونه پامال شده. خب اگر ما عنوان میکنیم بابا همین حق رأیی که به بانوان ما، به زنان ما داده شد، گفت اینا حق دارن رأی بدن، انتخاب بشن هم مثل مردها، این رو مساوات بود. این خانم از این برنامه استفاده کرد، تونست رشد کنه، تونست تحصیل کنه. آقای دکتر، این تضادها شکافته نمیشه برای نسل جوان امروز که شاید زیاد مطلع نیست که چه برنامه‌هایی در گذشته رخ داد تا مملکت به اینجا رسید؟ یک مرتبه ما میبینیم با یک تزی که نوشته شده که آقا زنان باید حق رأی داشته باشن، اولین کسی که مخالفت میکنه خود آیت الله خمینیه، صداش موجوده. که من دیروزم تو برنامه گفتم با آقای علم نامه می‌نویسه که آقا این نمیشه که زنا بتونن حق انتخاب داشته باشن، این با اسلام همخوانی نداره. و چگونه اینا این مسائل رو نمیبینن یا نه واقعا نمیخوان آقای دکتر در این مورد سخنی بگوین که این نوجوانهای دختر ما بیشتر آگاه بشن؟ ببینید، شما از من سوال فرمودید که چرا یه همچین وضعی هست. بعد تا اونجا که عقلم میرسید دلایلشو گفتم، ولی اینکه اشخاص چرا این را قبول نمی کنن، باید هر کسی بایستی وضع خودش رو بررسی کنه و ببینه که واقعا چی میخواد در زندگی، هدفش چی، از نظر سیاسی میخواد که مؤثر باشه یا نه. اون کسی نمیخواد مؤثر باشه، بله حرفشو میزنه، صحبتش رو تو مهمونی ها بحثش هم میکنه، یکی طرفدار خاتمیه، یکی مخالف خاتمیه، یکی طرفدار مصدقه، یکی مخالف مصدقه، یکی طرفدار شاه، یکی مخالف شاه، اینا هر کدوم حرفای خودشون میزنه. اما هیچ کدوم اینا فکر مملکت و ایران و مرد نزدیک 70 میلیون مردم ایران نیستن که بخوان واقعا در بهتر شدن زندگی اونا شرکت بکنن.
اونجاست که به نظر من هر کسی به نظر من بایستی این فکر بکنه که من به اون مملکت یه بدهی دارم، یه مرهون امکانات اون مملکت هم. هر کدوم از ما چه تحصیل کرده، چه پولدار، چه متخصص، چه غیر متخصص، هممون اگر در این مدت 27 سال در غربت تونستیم سربلند باشیم و زندگی بکنیم، به خاطر اون چیزیست که اون مملکت به ما داده. ولی ما نمیتونستیم اینقدر خوب زندگی کنیم در خارج که همه تعریف بکنن که چه پناهندگان ایرانی و ایرانیانی که در غربت هستن چقدر آدم های موفقی هستن، چه در بیزنس، چه در دانشگاه ها، چه در علم، چه در تکنولوژی، چه در طبابت، چه در کارهای هنری. تمام میبینیم دیگه اشخاص برجسته ایرانی که در خارج هستن، اینا همه مرهون اون مملکت هستن. پس به جای اینکه فکر خمینی رو بکنن و فکر عرض کنم که مصدق رو بکنن و فکر فلان شخصیت و فلان حزب رو بکنن، فکر مملکت باشن. این مملکتی که باید اول باید مملکت وجود داشته باشه که درش بحث بشه که آیا من میخوام چپ باشم یا راست باشم، میخوام طرفدار سلطنت باشم یا طرفدار جمهوری باشم، میخوام طرفدار عرض کنم که آزادی بیان باشم یا میخوام تا اونجایی که ممکنه همه چیز کنترل بشه. اینا بحثایی است که بعد از اینکه مملکتی وجود داشته باشه و که همه دنیا مملکت رو قبول داشته باشه و بهش احترام بذاره، و بین خودمون بشینیم این بحثا رو بکنیم. ولی قدم اول نجات مملکته. اونجاست که به نظر من این دیگه بستگی به انتخاب و عرض کنم که تصمیم هر فردی داره، و هر فردی باید در دنیای خودش فکر بکنه که من کی هستم، چطور شده به اینجا کشیده شدم، آرزو آینده‌ام برای مملکتم و هموطنانم چی هست. به نظر من اونجاست که هر کسی بایستی همچین وجدان سیاسی و وجدان میهنی داشته باشه تا اینکه بتونه مؤثر باشه در تحولات و تغییرات آینده ایران. بله، بسیار ممنون هستم. عمیانان ارجمند، داریم با جناب دکتر عبدالمجید مجیدی گفتگو میکنیم، یک شخصیت آگاه ایرانی. آقای دکتر، من نمیخوام واقعا بریم به اون روزهایی که شما و دیگر همکارانتون چه برنامه‌هایی در مد نظر داشتید و علی رسول زمانی که شما در سازمان بودجه مملکت واقعا مسئولیت مستقیم با شما بود، به هر حال بودجه مملکت تصویب می‌شد، اولویت‌ها چه بوده، اینا شاید در بخش‌های دیگری ان شاءالله فرصت بشه با هم صحبت کنیم. ولی الان چون من مطمئنم که عده‌ای می‌خوان بدونن که با این معضلی که فعلا حکومت مولاتاریا مواجه شده، می‌دونید دو بنبست اساسی پیش روی حجت الاسلام ها قرار گرفته. یکی همین مسائل اتمی و این گرفتاری هایی است که معضل بین المللیه، و بعد یک مشکل اساسی ملاها اینه که این بیداری ملت ایران، این مقاومت مردم ایران، این حضور مردم ایران اینها رو کلافه کرده. اینا اگر بتونن این معضل بین المللی هم یک جوری حل کنن، واقعا با معضل داخلی دست به گریبانن. در اونجا هست که کمیتشون میلنگه با این برنامه‌ای که دولت احمدی نژاد پیش رو داره. خواستم نظر شما رو در این دو مورد جویا بشیم. ببینین، این حرکات و بیانات و اشاراتی که جمهوری اسلامی و مسئولینش میکنن دلیل قدرت اینا نیست، دلیل ضعفشونه. چرا؟ برای اینکه وقتی که نتونن و توانایی نداشته باشن که مسائل مملکت رو حل بکنن و مردم رو راضی بکنن، دنبال بهانه میگردن. بهترین بهانه چیه؟ دشمن خارجیه. بهترین بهانه چیه؟ خطر جنگه. اینا هستش که اینا رو در جای خودشون تقویت میکنه و اینا بیشتر میتونن ادامه بدن به حکومتشون. اینا میدونن که اگه در شرایط عادی و در واقع در یک شرایط زمان صلح و آرامش بخوان حکومت بکنن، جواب مردم رو نمیتونن بدن، اون جامعه رو نمیتونن اداره کنن. پس چیکار باید بکنن؟ تحریکات خارجی بکنن که در نتیجه علیه خودشون خطر حمله نظامی و دخالت نظامی و غیره ایجاد بکنن، که در نتیجه هر کی صداش در ایران درآمد بگن که این مأمور خارجی هستش، پول از آمریکایی‌ها گرفته، نمی‌دونم اروپای غربی، جاسوس اروپای غربی، جاسوس اسرائیل، از این جور حرفا بزنن برای اینکه مردم رو خفه کنن، برای اینکه بتونن به حکومت خودشون ادامه بدن. و لذا تمام این حرکاتی که جمهوری اسلامی میکنه در جهت به خطر انداختن مملکته که در نتیجه بتونن به حکومت خودشون ادامه بدن.
پس در این صورت این که دنیا رو از بمب اتمی به ترسونه بهترین چیزه، برای اینکه دنیا علیه اینا تجهیز میشه و فوراً مردم ایران میگن که بله دنیا نمیخواد ما پیشرفت کنیم. دنیا چرا نمیخواد شما پیشرفت کنید؟ هرچقدر شما بیشتر پیشرفت کنید، اقتصادتون بیشتر تقویت بشه و توسعه پیدا کنه، شما بیشتر میتونید با دنیا خارج معامله بکنید و داد و ستد داشته باشید. در نتیجه بازار بزرگتری برای کشورهای صنعتی پیش میاد، در نتیجه شما بهتر میتونید کار بکنید و مردم ایران رو براشون ایجاد کار بکنید، ایجاد اشتغال بکنید و زندگی مردم بهتر بکنید. اینکه نمیخوان ما به دسترسی به تکنولوژی داشته باشیم کار بسیار، حرف بسیار ناپسندیده است. دی بزرگترین خطر برای آمریکا چینه دیگه. الان تمام صنعت چین، تمام اقتصاد چین بر اساس تکنولوژی و کمک آمریکایی داره توسعه پیدا میکنه. تمام این چیزایی که چین داره میسازه از نظر اجزای کامپیوتر و تلویزیون و تلفن و غیره، اینا همش ساخت چینه. چین از کجا این تکنولوژی به دست آورد؟ آمریکایی‌ها بهش یاد دادن. پس دنیای پیشرفته دنبال توسعه بازاره، توسعه اقتصادی دنیاست. همه کشورها اگه توسعه اقتصادی پیدا کنن، برای این کشورهای صنعتی پیشرفته بازار بزرگتری به وجود میاد. الان دیگه دوران جنگ گرم از بین رفته، جنگ اقتصادیه. جنگ اقتصادی برای چیه؟ برای به دست آوردن بازاره. کدوم بازار مورد علاقه کشورهای صنعتی و تولید کننده بزرگ هستش؟ کشورهایی که قدرت خرید بیشتری دارن. چه جور قدرت خرید بیشتر میشه؟ با نظم دادن به داخل مملکت و به حساب خونه خودش آدم منظم بکنه، نظم بده به زندگی خودش که در نتیجه بتونه بهتر با خارج تماس داشته باشه و کار بکنه. خب پس کسانی که میترسن از اینکه مملکت توسعه پیدا بکنه از راه صحیح، نه از راه نظامی، از راه صحیح توسعه پیدا کنه، کار ایجاد بشه، اشتغال ایجاد بشه، درآمد مردم اضافه بشه، مردم بهتر بتونن هم بفروشن هم بخرن، دیگه جمهوری اسلامی نمیتونه اونجا حکومت بکنه، چون بلد نیست یه همچین زندگی رو، یه همچین زندگی به ضررشه، چون در اون صورت دیگه کسی اینا رو به حساب نمیاره. پس برای اینکه اینا باشن سر کار و حکومتشون رو ادامه بدن، بایستی وضع خطرناک برای مملکت به وجود بیاد. تحریک بکنیم که آمریکا به ما حمله کنه، تحریک بکنیم که صدام حسین به ما حمله کنه، چون صدام حسین موقعی حمله کرد به ایران که خود من در چیز بودم، فرانسه بودم، شنیدم این نطق رو من. که ارتش عراق رو دعوت به قیام علیه صدام حسین کرد من. دو روز بعد صدام حسین به ایران حمله کرد. تحریک میکنن برای اینکه جنگ بشه، چون همطور که چندین بار گفته شده جنگ برای ما برکت آورده، برای اینکه جنگ موجب شد که اینا به قدرت خودشون، پایه‌های قدرتشون محکم‌تر کنن، تمام مخالفین رو از بین ببرن و در نتیجه حکومت یک نواخت خودشون رو اونجا به وجود بیارن. الان هم درست دارن همون کار میکنن، یعنی دارن اسرائیل رو تحریک میکنن، دارن آمریکا رو تحریک میکنن، حتی اروپا رو تحریک میکنن. برای چی؟ برای اینکه شانس بیارن آمریکا بهشون یه موشک بزنه یا یه حمله بکنه یا تو خلیج فارس برخوردی به وجود بیاد که میگن مردم ایران، مملکت در خطره، بیاید ما رو کمک کنید که بتونیم با دشمن بجنگیم. یعنی ایجاد دشمنی، ایجاد خطر جنگ به نفعشونه. تمام این بحث‌های روز به نظر من پایش اینه. بله آقای دکتر، اینجور که بنده استنباط کنم، واقعا از فرمایش شما این حکومت جمهوری اسلامی همیشه نیاز به بحران داشته، چون همیشه با بحران زندگی کرده و بحران برایش در واقع برای ماندگاری نظام مفید بوده. تا این درس همه ما اینو به خاطر میاریم. عرض کنم که حالا آقای دکتر برمیگردیم واقعا به این موزل بین المللی و واقعیت رو شما اشاره کردید به درستی که امروز مسئله اقتصادی در اولویت، نه اون جنگ ابزاری، اون دیگه کارساز نیست. خب خیلی آقای دکتر اعتقاد بر این دارن که ما در رژیم گذشته نیروگاه بوشهر رو داشتیم که شرکت زیمنس این رو قرار بود درست کنه، یه مقدار زیادی هم بودجه پرداخت شده بود. اون موقع همین کشورهای غربی همشون واقعا دلشون می‌خواست که در ایران این صنایع رو تقویت کنن، حتی حاضر بودن به ایران کمک کنن. همه حرف اینه، اینا چرا آقای دکتر با شرکت این به اصطلاح مهم آلمانی زیمنس که خب تکنولوژی اونا پیشرفته تر از مال روسی است، این قراردادها رو فسخ کردن، متضرر شدن،
به روایت میگن یک میلیارد و چقدرم جمهوری اسلامی واقعا پولش از دست داد و بعد این آبادان دست روسا دادن با یک تکنولوژی که امروز ما میدونیم عقب مانده است. یک ظریفی بر من میگفت که خود روسا آقای دکتر با خود غربی آمریکایی‌ها قرارداد بستن که نیروگاه‌های خودشون از نظر ایمنی اینها درست کنن، چون میگه اینا دستگاه وسایل پیشرفته مدرن امروزی دارن. خب وقت چگونه است روسا خودشون میرن از اینا کمک میگیرن، اون وقت نظام مولاتاریا میره از روسا کمک میگیره و اینقدر متضرر میشه؟ به علت این هستش که این نظام فعلی جمهوری اسلامی منافع مملکت رو در نظر نمیگیره، مملکت منافع مملکت رو فدای سیاست های خودش و حفظ نظام همش تمام صحبت، چون مسئله حفظ نظامه. میگن ما تکنولوژی هسته ای احتیاج داریم برای حفظ نظام، تکنولوژی هستی برای اگر برای مصارف صلح آمیز هستش دیگه به نظام کمک نمیکنه. وضع اقتصادی رو ممکنه بهتر بکنه ولی نظام به نظام کاری نداره. ولی اینا میگن که تکنولوژی هستی برای ما لازم برای حفظ نظام. ببین پس تمام فکر اینا مسئله حفظ نظامه. همین تقریبا شاید کمتر از یه ماه پیش بود که جورج دبلیو بوش رفت به هندوستان و باهاشون قرارداد امضا کرد که آمریکا با وجود اینکه هندوستان قرارداد چیز اتمی رو امضا نکرده، پروفیلیفریشن یعنی به حساب فارسی شهر خاطرم MPT نیست ها، بله به حساب معاهده منع به حساب ازدیاد سلاح‌های اتمی این رو قبول کرده، توجه میکنید؟ و امضا نکرده، معذرت میخوام، هندوستان امضا نکرده ولی آمریکا قبول کرده که به هندوستان با وجود اینکه امضا کننده اون معاهده نیست تکنولوژی اتمی پیشرفته رو بده، در حالی که چیزهای نیروهای اتمی هندوستان قبلا با کمک روسا ساخته شد، یعنی تکنولوژی روسی رفتش اونجا. اما خود هندیا فهمیدن که اگر بخوان توسعه پیدا بکنه تولید برق هسته‌ای احتیاج به چیزهای تکنولوژی پیشرفته دارن و تکنولوژی پیشرفته در زمینه نیروی هسته‌ای متعلق به فرانسه در درجه اول، آلمان، انگلستان و آمریکا. چرنوبیل نشون داد که چقدر تکنیک روسا عقب افتاده و غلطه و ضرایب ایمنی که در فرانسه رعایت میشه اونا اجرا نمی کنن، در نتیجه همچین چیزی پیش اومد. شما فکر نکنید در فرانسه اشتباهات و حوادث پیش نمیاد، ولی به قدر سیستم ایمنیشون درست و محکم هستش که به هیچ وجه همچین خطری وجود نداره. الان اینا علاوه بر اون چیزی که پوششی که روی به حساب رکتورها هستش که داشتن، آمدن یک پوشش دوم هم درست کردن که در بدترین شرایط به هیچ وجه رادیواکتیویته پخش نخواهد شد. در نتیجه از نظر تکنولوژیک صنایع هسته‌ای کشورهای غربی به خصوص این چند کشوری که ذکر کردم اصلا قابل مقایسه نیست با مال روسا. مال روسا هم از نظر حجم گنده است، هم چیز سرمایه‌گذاری سنگینی در ساختمان و غیره داره که ولی اون جنبه‌های ایمنیش و ظرافتی که در کارهای الان نیروی هسته‌ای پیدا شده اعتراضش ندارن، میرن از آلمانا یاد میگیرن، از فرانسویا یاد میگیرن، از آمریکایی‌ها یاد میگیرن. به این جهت این خلاف منافع ایرانه. به نظر بنده برای آینده بدترین راه رو اگر کسی می‌خواست برای توسعه صنایع هسته‌ای در ایران انتخاب بکنه کاریه که جمهوری اسلامی کرده و این بهاش رو مردم ایران می‌پردازن و در آینده ما گرفتاری زیادی پیدا خواهیم کرد با این کاری که اینا شروع کردن. خب همطور که عرض کردم برای نظام جمهوری اسلامی منافع ایران و حقوق مردم ایران تحت شعاع حفظ نظامه، لذا هر جو که حفظ نظام باشه مسلماً اینا دست به هر کاری لازم باشه میزنن، از جمله اینکه ایران رو بنزن در یه راهی که هم خطرناکه از نظر اینکه هدف اصلی اینا دسترسی به سلاح هسته‌ای هستش
که دنیا نخواهد گذاشت. حالا به چه قیمتی این تمام خواهد شد برای ایران بایستی دید، برای اینکه از جمله کارهایی که مسلمان وقتی آدم با کسی دشمنی میکنه، دشمن با آدم رحم نمیکنه، همه جور تحریکاتی میکنه. اگر یه روزی آمریکایی‌ها و اروپایی‌ها تصمیم بگیرن که به این اختلافات قومی در داخل ایران دامن بزنن، مملکت منفجر خواهد کرد. ولی اینو اصلا در فکری نیستن، اینو فقط میخوان که فوش بدن و عرض کنم که حمله بکنن و بد و بیراه بگن و خطر ایجاد بکنن برای اینکه خودشون سر جا بمونن به هر قیمتی شده. بسیار ممنونم. عرض کنم که آقای دکتر مجیدی، یک واقعا مسئله که باید برای همه هموطنان ما از اهمیت ویژه واقعا برخوردار باشه، همین که شما اشاره کردید، خطر بالقوه است که اگر این حجت الاسلام ها بخوان کماکان به این سرکشی خودشون در مقابل این جهانیان ادامه بدن، امکانش وجود داره. و خب آقای دکتر، در درون مملکت با توجه به سرکوب آزادی خواهان، با توجه به که یک نظامی تا دندان مسلح هر حرکتی رو، شما ملاحظه کردید دیگه، کارگر رفته گفته آها من حقوق نگرفتم، ما گرسنه میزنه بچه، حقوق منو بدین، کتکش دادن، سرکوبش کردن، تازه رئیس سندیکاشون هم گرفتن، آقای سانرور کردن تو زندان، کلی از کارگرای همین شرکت واحد اتوبوسرانی رو زندانی کرده بودن. پس یک نظامی که این گونه با مردم برخورد میکنه، این اصلا به فکر مردم نیست و آمار ارقام که خود حکومت اعلام میکنه واقعا غم انگیزه در مورد مسائل اقتصادی، با توجه به اینکه ما میبینیم که مملکت ما از نظر منابع زیرزمینی غنیه. این فروش نفت، خب بالاخره پولش صرف برنامه‌های آنچنانی حکومت جمهوری اسلامی میشه که حتی دیگه امروز بر خود همین غربی هم روشن شده تا چه اندازه حزب الله لبنان رو کمک میکنن، چگونه تو در امور داخلی عراق اینو کمک میکنن. میخوام این رو واقعا آقای دکتر بدونیم که این هموطنان عزیز ما با توجه به بنبست مطلقی که در درون وجود داره، سرکوب میشه آزادی، آزادی خان، هر کسی حرف حق میخواد بزنه دستگیرش میکنن دیگه، واقعیت تعارف نداریم. پس ما که در سرزمین آزاد زندگی میکنیم، محیط باز برای منور سیاسی، آقای دکتر چه گروه هایی، چه دسته ای باید پیشگام بشن که ما نگذاریم خدایی نکرده به اون مرحله حمله هوایی به ایران برسه؟ خب ببینید، این در مطالبی شما میفرمایید در سطوح مختلف فرق میکنه پاسخی که بشه بهش داد. از نظر اینکه ایران از نظر نظامی در خطر قرار نگیره، لازمش این هستش که تمام کنوانسیون ها و مثلا قراردادها، عهدنامه های بین المللی محترم شمرده بشه، همطور که برای حقوق بشر یک نظمی هست، یک احترامی هست، برای حقوق ملل و حقوق بین الملل هم یه نظم و نسقی وجود داره، اونا رو بایستی رعایت بکنن، احترام بذارن. میدونید وقتی که یه مملکتی است که میاد یه سفارت رو میگیره، 52 نفرش رو ظرف 444 روز حبس میکنه، احیانا آزار میده و غیره میده و حقوق بین‌المللی رعایت نمیکنه، اون مملکتی که اینجور بهش توهین شده هیچ وقت اینو فراموش نمیکنه. یا نمیدونم وقتی که در داخل یه مملکتی دخالت میشه، کشته های زیاد داده میشه، همین الان اون چی که در عراق میگذره، اون چی که در فلسطین میگذره غیره، بالاخره تحریکات جمهوری اسلامی درش روشن، همه میدونن که تنها مملکتی که رسما از این گروه های تروریست دفاع میکنه و حتی تربیت میکنه برای این کارا جمهوری اسلامیه. خب یه همچین مملکتی که به نظم و نسق بین المللی پشت میکنه، طبعا نتیجه خوبی نخواهد گرفت و کشورهای دیگه باش رفتار دیگری خواهند کرد. اون یه مسئله دیگه در این سطح خیلی بالاست. اما اون در سطح پایین‌تر که مردم باشن، به نظر من ما که در خارج زندگی میکنیم، ما نمیتونیم وضع داخلی رو عوض بکنیم، چون در داخل ایران باید مردم ایران به خود بیان،
خطر رو قبول بکنن، ایستادگی بکنن، مقاومت بکنن و جلوی کارهای افراطی و تندروی‌ها و خطراتی که باش مواجه هستن رو از بین ببرن. اما ما چه کار میتونیم بکنیم؟ ما میتونیم کمکشون کنیم. برای اینکه کمکشون کنیم بایستی ما یه شخصیتی داشته باشیم، یک هویتی داشته باشیم که با اتکای به این هویت بتونیم با کشورهایی که میخوان که مردم ایران رو کمک بکنن و وضع داخل ایران درست بشه، ما رو به حساب بیارن و با ما کار بکنن و حرف ما رو گوش بدن. و برای اینکه ما بتونیم یک هویتی داشته باشیم باید یه جمعی باشیم که شناخته شده باشیم. و برای این کار لازمه که ما اختلافات بین خودمون رو کنار بذاریم، همونطور که در ابتدا عرض کردم. چپی هستیم، راستی هستیم، طرفدار پادشاهی هستیم، طرفدار جمهوری هستیم، طرفدار مصدق هستیم، طرفدار شاه فقیه هستیم، اینا رو بذاریم کنار. ما میخواییم که ایران آزادی باشه، ایرانی باشه که در سطح دنیا سربلند باشه و محترم باشه. برای این کار چی کار میتونیم بکنیم؟ به نظر من بایستی اون کسانی که دارای وجدان سیاسی هستن، دارای توانایی فعالیت سیاسی هستن، دارای علم و دانش لازم رو هستن، بعد دور هم جمع بشن و بتونن یک هیئتی، یک کنگره، یک شورای، یک اتحادیه درست بکنن که این معرف ایرانیان در اپوزیسیون در خارج کشور باشه. و برای این کار همطوری که یه دفعه در فرصت دیگری خدمتتون عرض کردم، به نظر من باید یک گروه به حساب شغلی پروفسیونل که دارای یک به حساب پوزیسیون ایدئولوژیک خاص نیست، این ابتکار رو در دست بگیره. و به نظر من ژورنالیست‌ها، روزنامه‌نگاران، کسانی که در رسانه‌های گروهی کار می‌کنند، چون همه جور مطالب رو به اطلاع بینندگان و شنوندگان و خوانندگانشون می‌رسونن، اینا جمع بشن و به صورت یک مجموعه به حساب شخصیت‌ها و نظرات و آرمان‌های ملی، اینا یک گروهی رو تشکیل بدن که یواش یواش به دور این گروه‌های دیگه هم نظیر این کار بکنن، جمع بشن و در نتیجه ما در خارج بتونیم یک هویتی پیدا کنیم. این هیئت جمع بشن و نظرات ایرانیان خارج رو درست منعکس بکنن و بتونن طرف گفت و شنود با کشورها و مقامات و رؤسای دولت‌های کشورهای بزرگ دنیا قرار بگیرن. بله آقای دکتر، همین مسئله که شما اشاره کردید، واقعا اگر رسانه‌هایی که واقعا ایرانی میاندیشن و به ملت ایران میاندیشن، به سرنوشت ملی علاقه دارن و شرایط رو تشخیص دادن، خب خیلی خوب میشه که اینا واقعا دور هم اجتماع بکنن، لاقل یه سلسله برنامه‌های مشترک در رابطه با اطلاع رسانی برای درون مملکت داشته باشن که بعد گروه اپوزیسیون یا مخالفین همین جمهوری اسلامی، آزادی خواهان، اونایی که به در اندیشه دموکراسی برای ایران هستن، بتونن اونها هم دور هم جمع بشن. و خب در این بین به هر حال یک شورای ایجاد خواهد شد. الان بسیاری از هموطنان ما همیشه از درون مملکت میگن آقا این خلای رهبری داره ما را آزار میده. ما وقتی میاییم راست هم میگن ما دانشجوامون اومدن، معلمان ما اومدن، کارمندا اومدن، کارگرا اومدن، اما چون نهاد رهبری و شورای رهبری نیست، اینا سامانی نمیابه، نتیجه ای نمیده. آقای دکتر، واقعیت قضیه اینه، بدون تعارف، همون موقعی که ما میدانیم، شما اول فرمایشتون اشاره کردید، بسیاری واقعا نادانسته به دنبال ملاها حرکت کردن، اما یه ملایی وسط خمینی بود که اعلامیه میداد، کاست میداد تو بازار و از طریق عوامل خودشون در تمام مراکز و مساجد که در اختیار اون بود اینا توزیع میشد بین مردم. الان آقای دکتر، این مخالفین، این اپوزیسیون، مخصوصا در درون مملکت، این خلأ به واقع احساس میشه، تعارف هم نیست. تا آقای دکتر این تشکیلات شکل نگیره، شاید مبارزات آنطور که آزادی خواهم مد نظرشون ثمر نده. میدونید شما دیگه بهتر از من میدونید، شما استاد مایید، حرکت دانشجوی خود به خود مگه میتونه در راستای براندازی یک نظام عمل کنه؟ طبیعی است که نمیتونه. و چطور دیدیم؟ 18 تیر دیدیم، بعد اونو دیدیم، کوی دانشگاه رو دیدیم، ولی دیدید همه اینا رو حکومت سرکوب کرد به گونه ای. این واقعا یک مشکل اساسی است که هموطنان درون مملکت ما هم پرسش میکنن. چگونه میشه آقای دکتر واقعا یک شورای رهبری یا واقعا یک
رهبر منفردی که مورد وثوق مردم باشه، ملت ایران بهش باور داشته باشن، دست پیدا کنیم که او رو ازش بخوایم یا اون گروه رو مردم ایران بخوان که آقا الان زمان حرکت دیگه، حرف گذشته، الان خطر داره نزدیک میشه به سرزمین ما. ببینید هر نوع کار دست جمعی، کار گروهی یک نوع به حساب لژیتیمیته میخواد، یک نوع مشروعیت میخواد، توجه میکنید؟ بله. به همین جهت که من میگم که از اونجایی شروع کنیم که کسانی که در کار رسانه‌های گروهی هستن، چون هم با سیاست تماس دارن، هم با جامعه تماس دارن، هم کارهای فرهنگی، هم کارهای سیاسی، هم کارهای اقتصادی، همه اینا رو راجبش می‌نویسن، راجبش مطالعه می‌کنن، راجبش می‌خونن، راجبش حرف می‌زنن. کسانی هستن که به دردها و گرفتاری‌های جامعه ایرانی در خارج از کشور وارد هستن، داخل کشور هم خوب می‌شناسن و راجبش بحث می‌کنن و غیره. در نتیجه اینها کسانی هستن که از نظر سیاسی به نظر بنده خیلی قوی‌تر می‌تونن عمل کنن تا مثلا گروه پزشکان ایرانی در خارج یا گروه آرشیتکت‌های ایرانی در خارج. علت اینکه من این عرض می‌کنم این هستش که در لس آنجلس از همه جای دنیا بیشتر یه همچین گروهی وجود داره. من. در جای دیگه هم هست، نمیدونم در فرانسه نیست، در من. لندن نیست، یا در نمیدونم شرق آمریکا نیست. چرا؟ اونجا هم هستن، ولی که اون به حساب وزن سنگین رو شما در اینجا میبینید. مرکزیتش لس آنجلس. من پیشنهاد من این هستش که، نظر من این هستش، اعتقادم هم هستش من. که اگر کسانی که در کار رسانه‌های گروهی در لس آنجلس هستن بتونن یک جمعی درست بکنن که معرف تمام نظرات و افکار باشه و نشون بده که میتونه یک گروه پروفسیونل، یک گروه شغلی حرفه‌ای با هم کار بکنن و متحد بشن، بقیه جای دیگه هم بهشون ملحق میشن، میتونن تماس بگیرن، همین کار رو در واشنگتن بکنن، همین کار رو در لندن بکنن، همین کار رو در پاریس بکنن، در آلمان بکنن، در سوئد بکنن. وقتی که اینا درست شدن و خود اینا، این خودش یک قدرتی به وجود میاره، یا یک اطمینان و یک نوع دلگرمی به وجود میاره برای بقیه که بپیوندن و تبدیلش کنن به یک جامعه تمام اپوزیسیون در خارج از ایران، که اون وقت میتونن انتخاباتشون داشته باشن، میتونن اشخاص یه هیئت رهبری بالا انتخاب بکنن که این هیئت رهبری بالا بدون چیکار میتونه بکنه. از یه جای باید شروع کرد. همطور شما فرمودید خیلی پراکنده است، خیلی همه در بلا تکلیفی هستن، همه آرزوهای خوبی دارن، اما هیچ کس نمیدونه چیکار باید بکنه. من میگم مثل همطور که بهتون قبلا عرض کردم، مثل مایونز میمونه که این مایه رو باید بزنید تا اینکه مایونز درست بشه. به نظر من جامعه گردانندگان رسانه‌های گروهی در لس آنجلس میتونه اختلافات خودش رو از این نقطه نظر کنار بذاره، با هم جمع بشن و یک مرکزیتی به وجود بیارن از این جهت که بعداً این تبدیل بشه و سرایت پیدا کنه به سایر جوامعی که درش ایرانی‌ها زیاد هستن و کارگزاران رسانه‌های گروهی هستن و میتونن این تبدیلش کنن به یک جنبه کلی به حساب هویت ایرانیان خارج، که بعداً گروه‌های دیگه هم، چه پزشکان، چه آرشیتکت‌ها، چه مهندسین، چه حسابداران، اینا هم همه تشکیلات دارن در شهرهای مختلف می‌بینم که چیزای پروفسیونل با هم جمع هستن، ولی که اونا هم گوشه‌گیری دارن، چون می‌ترسن وارد جریانی بشن که به کار سیاسی غیر منطقی کشیده بشن. اما وقتی که یه جمعی جنبه کاملا ملی و بی‌طرفانه یا چندگانه تشکیل بشه، بقیه هم تشویق میشن، هم میپیوندن و در نتیجه انشالله یه روزی نه خیلی دور بتونیم ما برای ایرانیان در خارج یک در واقع سازماندهی اساسی کرده باشیم و بتونیم یه هویتی بدیم که در نتیجه بتونیم طرف مذاکره با تصمیم گیرندگان و سیاستگزاران کشورهای به حساب مقیم توفیق پیدا کنیم. بله، امیدواریم. عرض کنم در تایید همین طرحی که جناب عالی بهش اشاره کردید، بسیار هم روشن بود فرمایشاتتون جناب دکتر مجید. باید حضورتون عرض کنم که در اون تحریم انتخابات چند تا از این وسایل ارتباطی تلویزیون ها، رادیو آمدن کار مشترک کردن،
باورم کنید انقدر در درون ایران این بازتاب مثبتی داشت، انقدر باعث خوشنودی و خوشحالی هموطنان ما شده بود که همشون بارها آمدند اینو تایید کردند. یعنی صاحبان اون، مدیران اون رسانه چه رادیو تلویزیون ها، خودشون به این مشاهده کردند که چه تاثیر مثبتی داشته با توجه به اون سابقه ای که در تحریم انتخابات دارند. الان من فکر کنم این فرمایش و فکر جناب علی، این طرح جناب علی اگر دنبال بشه توسط همکاران ما مدیران رسانه ها، واقعا سود بخش خواهد بود در این شرایط بحرانی، در این شرایطی که همه باید واقعا در اندیشه مملکت خودمون باشیم. و اما الان هم آقای دکتر فرصتی است که اینقدر سوال من دارم از شما بپرسم، خیلی باعث خوشحالی منه. شما مثل همه میدانید که دولت آمریکا برای استقرار دموکراسی، اونجوری که خودشون گفتن، فعالیت بیشتر گروه های حقوق بشر و همینطور رسانه ها بودجه اختصاص دادن که کمک کنن، 75 میلیون به روایتی میگن 85 میلیون. خب بخشی از هموطنان ما با این کمک مالی مخالفن، حتی بیانیه دادن بعضی از شخصیت ها، حالا چه روشن فکران چه نویسندن، ما کاری به سوابقشون نداریم، گفتن که نخیر این کمک جز ایجاد توهم کاری از پیش نمیبره. واقعا این پرسش اینه آقای دکتر، با توجه به اینکه ما میدونیم مبارزه خب نیاز مالی هم داره، همه ما میدونیم، حتی خود خمینی با توجه به اینکه روحانی بود و حق سهم امام میگرفت و خمس و زکات میگرفت، ولی کمک های دیگری هم بهش شد، این پر واضحه. حالا این پرسشه، بعضی ها میگن چرا اینو دولت آمریکا علنی کرده؟ اگر میخواست کمک کنه مخفیانه میکرد که اونا ضربه نخورن اون فعالین. به نظر جناب علی، آقای دکتر، واقعا این کمک کارساز خواهد بود یا لطمه خواهد زد به آزادی خوان و اونایی که در اندیشه دموکراسی هست؟ ببینید، سیاست های کشورها بر اساس منافعی است که چه در کوتاه مدت، چه در متوسط مدت یا بلند مدت مورد توجهشونه. ما به تصمیمات و اظهار نظرات و بیانات مسئولین سیاسی کشورها نبایستی زیاد خودمون رو به گول بزنیم و اتکابش پیدا کنیم، چون این صحبت ها از امروز به روز بعد تغییر پیدا میکنه، یه حرف زده میشه بعدا یه جوابی گرفته میشه، تغییر تصمیم میدن، تغییر نظر میدن. اگر دولت آمریکا میخواست از نظر مالی به رسانه های گروهی ایران کمک بکنه، چرا فعلا نکرد؟ چرا اعلام میکنه قبل از اینکه هنوز کنگره تصویبش کرده باشه، میگه من میخوام این کارو بکنم؟ پس یه کار سیاسی داره میکنه. ما باید خودمون رو درگیر کار سیاسی نکنیم به از اون جهت، چون یه جنگی است، جنگ تبلیغاتی، جنگ حساب رسانه‌ای بین جمهوری اسلامی و آمریکا، بین اروپا با آمریکا، بین چین با آمریکا، بین روسیه با آمریکا، که ایران هم توش هست، هر کدومشون یه چیزی راجع به ایران. اینا یه نوع به حساب جنگ تبلیغاتی و جنگ به حساب رسانه‌ای، رسانه‌های گروهیه. به نظر من اون زیاد ما رو به این فکر اندازه که بریم بعد از این پولی سهم بگیریم، یا یعنی اینکه ناراحت بشیم که این پول به کی داده خواهد شد، به کی داده نخواهد شد. به نظر من اگر آمریکا می‌خواست کمک بکنه، یه پولی می‌خواست بده طوری می‌داد که هیچکس نفهمه. توجه می‌کنید؟ پس اگه اینکه اعلام می‌کنه من می‌خوام پول بدم، این مسلمی که یه کار سیاسی است که داره انجام میده، که لابد علتش هم داره و میتونه توجیه بکنه برای هموطنانش، رو عرض کنم که همکاران در دولت ادمنستریشن. به نظر من ما باید کار خودمون رو بکنیم، ما احتیاج نداریم به اینکه آمریکا ما پول بده. من به یه مثال دارم، یه روزنامه یه اعلانی با چیز میذاشت توش، وایس آف امریکا، که قطع کرد، که اون صاحب اون روزنامه تلفن کرد که آقا چرا این قطع کرد؟ گفتم با بودجه ما اجازه نمیده. در حالی که یه اعلان، فرض کنید که مثلا فرض کنید 40 دلاری یا 100 دلاری در یه روزنامه برای صدای آمریکا به اون بزرگی اثری نداره. چرا یه همچین اعلان قطع میکنه؟ به این بودجه نداره. وقت یه دفعه صحبت 50 میلیون دلار و 75 میلیون دلار و 85 میلیون، اینا به نظر من بازی سیاسیه. ما تو بازی سیاسی نباید خودمون رو گول بزنیم.
ما باید کار خودمون رو درست انجام بدیم. کار ایرانی به دست ایرانی انجام میشه. اگر ما که ایرانی هستیم و اگر میهن پرست هستیم، اگر دلمون برای مملکت میسوزه، باید ببینیم که ما چیکار میتونیم بکنیم که به اون مردمی که در شرایط سخت دارن زندگی میکنن و آیندهشون نامعلوم و مبهم هستش، چجور میتونیم به اونا کمک بکنیم. بله، بسیار ممنونم که به این مطلب اشاره کردید. جناب دکتر مجیدی، یک واقعیت این هستش که ببینید، شاید خبرها را آدم میشنوه، اما این خیلی غم انگیزه برای جامعه مثل ایران و برای هموطنان ما در خارج، که خب خداوند بهشون توفیق بیشتری بده، ماشاءالله همشون موفقن. خبری پخش شد چندی پیش، حتما شما هم مطلع هستید. این من میخوام بگم که ببینید وضع به کجا میرسه. یه پدر، خب میدونید بچه‌ش خانواده‌اش دوست داره، همه ما اینو میدونیم، در تبریز یک پدری آقای دکتر بچه‌هاش و بچه دو سالش هم حتی همینا رو میکشه، بعدم خودش رو دار میزنه تو خونش، فقط به دلیل اینکه نمیتونسته هزینه زندگی بچه‌هاش رو تامین کنه، نمیتونسته ماهی 50,000 تومان اجاره خانه رو بده. آیا این نباید یک زنگ خطری برای وجدان ایرانی‌ها باشه؟ چرا، مسلما هست، مسلما همه زجر میکشن، ولی مسئله این هستش که چه کار بکنیم که به این وضع خاتمه بدیم. تا موقعی که این وضع در ایران هستش که منافع مردم و عرض کنم که حقوق مردم تحت شعاع حفظ نظامه و تمام تلاشات میشه که نظام حفظ بشه و به مشکلات مردم حل نشه، مسلما از اینجور موارد واقعا تأثیرانگیز وجود خواهد داشت، بیشتر هم خواهد شد. به این جهت هستش که آینده ایران، آینده مردم ایران در خطره. بایستی واقعا فکری کرد. به همین جهتی که عرض میکنم که بایستی بجنبیم، برای اینکه وقت میگذره و ما فرصت ها رو از دست میدیم و عملا با اقدامی نکردن، با ساکت نشستن، با سر کله همدیگه زدن، با همدیگه مبارزه کردن در داخل خودمون، شانس ادامه حکومت جمهوری اسلامی رو داریم ما بیشتر میکنیم. یعنی ما با اقدام نکردن، کار نکردن، بیکار کنار نشستن و تماشا کردن، عملا داریم به نظام، بقای نظام کمک میکنیم. بله. جناب دکتر مجیدی، این عنوان می شود که برای اینکه جمهوری اسلامی رو به هر حال یک جوری جلوی فعالیتاش رو سد کنن، البته عنوان شده، شاید خود ما هم در اینجا چندین بار، چندین ماهی که این عنوان می کنیم. یک، گفتیم که وقتی یک نظام مراجع بین المللی دروغ میگه، به گفته خود خانم کندالیزا رایس وزیر امور خارجه دولت آمریکا، که میگه اینا 18 سال مخفی کاری میکنن، به سازمان‌های زیرب گزارش ندادن، پس نمیشه به چنین حکومتی اعتماد کرد. خیلی خوب، ما اونجا عنوان کردیم ایرانی‌ها از کشورهای بزرگی که به دنبال آزادی و دموکراسی هستن بخواهند که یک نماینده جمهوری اسلامی در سازمان ملل، این آقای محمد جواد ظریف، میدونیم که قومی خیشه هاشمی رفسنجانیه، به هیچ عنوان ایشون نماینده مردم ایران که نماینده همین حکومت جمهوری اسلامیه. در ضمن اینا اگر میخوان واقعا به ملت ایران بگن که ما با شما همراه هستیم، شما را حمایت معنوی میکنیم، پشتیبان شما هستیم، بیاین دارایی های غارت شده ثروت های ما رو که سران جمهوری اسلامی در بانک های خارج آوردن مسدود کنن، اجازه مسافرت به مردان جمهوری اسلامی به خارج داده نشه و نماینده اینها از سازمان ملل اخراج بشه، برای اینکه نماینده مردم ایران نیست. آیا چنین امری رو اگر ایرانی‌ها در خارج به دنبالش باشن، واقعا از نظر قوانین بین‌المللی میشه تعقیب کرد، میشه دنبال کرد یا نه خیر، این شاید یک آرزوست؟ خب ببینید، مسئله این هستش که در سطح بین‌المللی شما موقعی میتونید اقدام بکنید که یک کار قانونی و یک کار تصویب شده باشه، والا اقدامات فردی یا اینکه به صورت ابتکاری نتیجه نخواهد گرفت. به نظر من اگر در شورای امنیت تصمیماتی در این جهت گرفته بشه، مسلماً عملی و در این زمینه خود جورج دبلیو بوش هم این حرف رو زده که مسئله نقل و انتقالات مالی و چیزهای مقامات جمهوری اسلامی بایستی کنترل بشه و شناخته بشه، مسئله مسافرت ها ذکر شده، مسئله عرض کنم که
سانکشن های دیگه هم ذکر شده، بس ببینید که چه نوع تصمیمی شورای امنیت بگیره. یعنی در وهله اول جمهوری اسلامی چه جور پاسخ چیز اولیه رو بده، مثلا مهلتی رو که شورای امنیت بهش داده، اون 30 روزی رو که مهلت گرفته رو ببینیم چه جور جواب میده. دوم این هستش که اگر جواب نداد در شورای امنیت چه تصمیمی گرفته بشه. اما اینکه جلوی بعضی از کارهای جمهوری اسلامی رو سازمان ملل بگیری یا از سازمان ملل اخراج بشه، به اساس جمهوری اسلامی یه مملکت، یه رژیمی است، یه دولتی است که تمام کشورهای دنیا شناختنش، به استثنای اسرائیل و آمریکا، بقیه همه جمهوری اسلامی رو شناختن، سفیر دارن، نزد اونا سفیر دارن، اونم عضو سازمان ملل. به اینجا سازمان ملل تاره سابقه نداشته که یکی از اعضاشو بجز مورد آفریقای جنوبی که تمام شورای امنیت نظر موافق داد این کار کرد، در سابقه دیگری وجود نداره. و من نمی‌بینم در شورای امنیت فعلی با وجود چین و روسیه که از جمهوری اسلامی حمایت میکنن یه همچین تصمیمی گرفته بشه. رضا این تصمیم عملی نیست، ولی کارهای دیگر ممکنه، چرا، امکان پذیر هست، بسته به این داره که سانکشن چجور باشه، در واقع ضمانت اجرایی این سرکشی جمهوری اسلامی از تصمیمات سازمان بین‌المللی انرژی اتمی چجور باشه. اینو همش باید ببینیم که آینده چجور پیش خواهد رفت و چجور تصمیم گرفته خواهد شد. بله، بسیار ممنونم. اجازه بدید که حالا که در همین هول و هوش جمهوری اسلامی و سیاست‌هاش و برنامه مانورهایی که انجام میده هستیم، آقای دکتر، این پرسش هم مطرح کنم. از طرف دیگه ما این رو مشاهده می‌کنیم که در مورد جمهوری اسلامی، خب لاغر سیاست گزاران آمریکایی، وزیر امور خارجش، وزیر دفاعش آقای رامسفیلد و بعضی از سناتورها عنوان می‌کنن که نظام جمهوری اسلامی در مسئله داخلی عراق دخالت داره، مستقیم حتی میگویند ابزار آلات جنگی که کشف شده نشان دهنده اینه که سپاه پاسداران توسط عوامل جمهوری اسلامی آورده شده درون عراق. پرسش اساسی اینه آقای دکتر، حالا نمیدونم، بعضی هم معتقدن که دیپلماسی هزار راه داره، چگونه میشه از یک طرف ادعا کنن که این نظام در مورد مسائل اتمی مخفی کاری کرده، دروغ گفته، و بعد بگن که این نظام دخالت میکنه، حالا برای استقرار دموکراسی در عراق میخوان با خود حکومت اسلامی مذاکره کنن. اگر اینا این حکومت رو به عنوان یک حکومت دموکراتیک قبولش ندارن، میگن حکومت سرکوبگره، خب پس مذاکراتش چه نتیجه خواهد داد؟ یعنی آقای حجت الاسلامی که در عراق نشسته، همه ما میدانیم، مثل عبدالعزیز حکیم که 20 سال با ملاها اینا همکار بودن، در ایران نشسته بود، از خان گسترده این ملت ما استفاده کردن به نام نمیدونم شورای انقلاب اعلای عراق، اینا بوده، حالا ایشون در عراق رفته، صاحب منصبی هم هست، خب معلومه که با ملاهای تهران خیلی ارتباط تنگاتنگ داره. این پرسش برای خیلی از ایرانی‌ها پیش اومده که دولت آمریکا از این مذاکرات چه چیزی میخواد دستگیرش بشه. آیا این واقعا نشان دهنده اینه که شاید حکومتگران جمهوری اسلامی مشوقهایی در این مذاکرات در رابطه با مسائل اتمی از آمریکا یا بخوان، یا بگن که شما در مورد اینکه ما رو بخواید اذیت و آزار کنید دست از حمایت از مردم بردارید؟ نمیدونم، این پرسش بسیاری از هموطنان ماست. گفتم از این فرصت استفاده کنم ببینم نظر شما چیست. به نظر من نیستش که اینا همش در واقع به قول اینا پالیتیکسه و به قول ما سیاست بازی. مسئله سیاست بازیه. شما اون چی که آمریکایی میدونه، اون که صریحا نمیگه، اون چی نتیجه که میخواد بگیره رو که صریحا نمیگه. منتها مسئله این هستش که اون چی در داخل آمریکا میگذره در خارج خیلی اثر داره، در کارهایی که آمریکا، دولت آمریکا میکنه در خارج. در داخل آمریکا به علت داستان عراق این شبهه به وجود اومده که رامسفیلد و عرض کنم که گروه چینی و بقیه اینا میخوان که آمریکا به جنگ ادامه بده و اینکه جنگ براشون اثرات مثبتی داره و غیره. حالا نمیدونم تا چقدر درست باشه، ولی یه عده در آمریکا، شاید 50% در آمریکا اینجوری فکر میکنن.
رئیس جمهور آمریکا به فکر آینده انتخابات ماه نوامبر و میخواد نشون بده که دولت آمریکا در همه موارد دنبال جنگ نیست، دنبال دیپلماسی و مذاکره هم هست. دلیلش این هستش که حتی با جمهوری اسلامی که به خونش تشنه است حاضر بشینه مذاکره کنه. اینو میگم هاش سیاست بازیه، برای این هستی که شما اول هی به مرمیز که این جلسه در بغداد تشکیل بشه، چه تشکیل بشه، چه جور مذاکره ای بعد صورت بگیره، نتیجه چه خواهد بود، اینا همه بحثه، همه قابل چیز کردنه. ولی اون چی که دولت آمریکا به عنوان سیاست بازی خودش انجام میده ما رو نباید گول بزنه، ما رو نباید نه امیدوار بکنه نه پریشان خاطر بکنه. این بازی های سیاسیه که آقای خلیلزاد با یه شخصی به اسم عبدالعزیز حکیم صحبت کرده و در نتیجه عبدالعزیز حکیم گفته بهتر شما آمریکا با ایران مذاکره کنید، ایرانی هم گفتن که به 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 آقای عبدالعزیز حکیم هم چه حرفی زده و چون شخصیت خیلی مهمی هست ما حرفشو گوش میدیم. اینا شما باور میکنید که واقعیت اینه؟ اینا همش بازیه، هم جمهوری اسلامی داره بازی میکنه هم دولت آمریکا، اما زیر میز چه کارهای انجام میشه اون کسی نمیدونه، نمیدونه تصمیم نهایی چه خواهد بود اون کسی نمیدونه. منتها باید نگاه کنیم ببینیم که چه جور این تحولات صورت میگیره. از نظر ما ایرونیا یک مسئله مهم است مطرحه و اون نجات ایرانه. نجات ایران هم بدون حرکت ما که در خارج هستیم مشکله، ما کار فوق‌العاده‌ای نمیتونیم بکنیم، اما به اندازه میتونیم کمک بکنیم که مردم داخل ایران بگن باریکلا شما که در خارج هستید و در شرایط خیلی خوب دارین زندگی میکنین ما رو فراموش نکردید، برای ما دارین کار میکنین، ما این کار میخوایم بکنیم، برای ما هیچ خطری نداره، نه از نظر مالی برای ما خطر داره نه از نظر جانی برای ما خطر داره، فقط اینست که ممکنه بعضیا بگن که خب اگه ما این کارا رو بکنیم دیگه نمیتونیم بریم تهران مثلا یه ماه اونجا خوش بگذرونیم و برگردیم. متاسفانه خیلی از ایرانیایی که من اینجا به خصوص اینجا دیدم تمام نگرانیشون این است که فلان حرف رو علیه جمهوری اسلامی نزنیم، برای اینکه بعد اینکه میخوایم بریم ممکنه در فرودگاه ما از ما سوال جواب بکنن. اگر کسی میخواد مملکتش رو نجات بده و در این حال زندگی خوشی داشته باشه و با آخوندا هم کنار بیاد دیگه این مبارزه اسمش نمیشه گذاشت. بله بسیار ممنونم. در فرصتی که داریم هموطنان ارجمند اگر شما هم پرسش خاصی داشته باشید میتونید با همین برنامه تماس بگیرید، سوال خودتون رو مطرح کنید. داریم با جناب آقای دکتر عبدالمجید مجیدی یکی از شخصیت های آگاه ایرانی صحبت میکنیم که واقعا این شخصیت با توجه به سوابق خدماتشون چه مسئولیتایی در ایران داشتن که من اشاره کردم خدمت شما که هم معاون نخست وزیر بودن، وزیر کار بودن، وزیر تولیدات کشاورزی بودن و همینطور رئیس سازمان برنامه و بودجه کل کشور، یک سازمان واقعا حساسی بود و آقای دکتر مجیدی در رأس اون بود. میدونیم که تا چه اندازه اولویت ها رو همواره در نظر داشتن، چه برنامه هایی رو پیش بینی میکردن. این برنامه های عمرانی 5 ساله که به گوش ما خورده شاید این نسل جوان ندونه که این برنامه های عمرانی 5 ساله چگونه پیاده میشد، چه مدیرانی بودن، چه تحصیل کرده هایی بودن، همه اینا واقعا فرصت بشه انشالله آدم راجع به اونا بحث کنه. ولی اونچه که اولویت داره گرفتاری مملکت و عرض کنم که نگرانی هموطنان ما در درون مملکت و انتظاری که از ایرانیان خارج از کشور دارن که آقای دکتر عبدالمجید مجیدی به یک اصلی توجه کردن که بسیار حائز اهمیت اون وجود رسانه‌ها و خبرنگاران روزنامه‌نگاران ایرانی که با این امکاناتی که دارن آقای دکتر پیشنهاد کردن که خوبه که یه مجتمعی با هم داشته باشن، یک تشکیلاتی منسجم ایجاد کنن که این تأثیرش بتونه در دیگر گروه هم مثبت باشه، اونها هم جمع بشن تا شاید انشالله ایرانی ها در خارج از کشور یک صدایی بشن که به گوش این جهانیان بتونن درد هموطنان خودشون رو برسونن و بتونن وارد مذاکره بشن. آقای دکتر ببخشید، پس این عوامل جمهوری اسلامی چگونه عرض کنم که با سناتورها با شخصیت های امریکایی وارد مذاکره میشن؟ در واقع اینا لابیست های جمهوری اسلامی هستن، ما میشنویم خیلی راحت میتونن عرض کنم که مذاکره کنن، بنشینن، حرف بزنن. تا همین چندی پیش این گروه اصرار میکردن به امریکایی‌ها که شماها باید با جمهوری اسلامی حتما وارد مذاکره بشید، اصلا راه قهر و دشمنی فایده نداره، شما رو به جایی نمیرسونه.
میخوام ببینم که خب اونا چطور تونستن موفق بشن، ولی چرا ایرانی ها موفق نشدن مخالفین یک گروه لابیست درست کنن؟ قبل اینکه پاسختون بدم میخواستم به کوچی هم ذکر بکنم که بنده در اون یک سال و نیم دو سال آخر قبل از انقلاب دبیرکل بنیاد شهبان و فرح بودم که کارهای فرهنگی و عرض کنم که بله این خوب شد و فستیوال های مختلف رو از جانب اولی از شهبانو هدایت میکردم. نه بسیار عالیه. اما در جبه این سوالتون که فرمودید، شما توجه داشته باشید که یه مملکتی است، یک دولتی است که امکانات مالی فوق العاده بالایی داره، به خصوص در آمریکا با دارایی های بنیاد پهلوی رو که گرفتن و به اسم بنیاد علوی در اینجا تغییر نام دادن، پولش رو نمیتونن از داخلی از آمریکا به خارج بفرستن، بعد این پول رو در داخل آمریکا خرج کنن. به این جهت بعضی از هموطنان ما که همکاری نزدیکی با جمهوری اسلامی دارن، یه بنیادهایی درست کردن، شکل‌های مختلفی ترتیب دادن که از این پول‌ها استفاده میکنن و این پول‌ها هم همه در جهت همین مسئله که فرمودید، لابینگ و عرض کنم که کمک به شخصیت‌های آمریکایی، دعوتشون در کنفرانس‌های مختلف و اینا کارار میکنن. مثلا اون نطقی که خانم آلبرایت کرد و در مورد 28 مرداد قبول کرد که آمریکا دخالت کرد و عذرخواهی کرد، خب این کار این را به اینا بودش، یعنی حالا به خانم آلبرایت پولی ندادن، ولی به اون سناتور و اون نماینده مجلسی با اینا همکاری کرد و اون جلسه رو درست کردن اینا، مسلماً یه هزینه‌ای رو تحمل اینا کردن و پولی دادن. مثلا اون آقای گریسیک برای اینا داره کار میکنه. حالا چجوری آقای گریسیک پول میرسونن من نمیدونم، ولی که حسن یا آقای که اسمشو نمیبرم که گفته من میخوام اولین سفیر جمهوری اسلامی در آمریکا بشم، این سریعا پول میگیره، بنیاد درست کرده پول میگیره، تشکیلات درست کرده، شرکت نفتی پول میگیره. به هر صورت از این پولای زیاد داره خرج میشه در جهت اینکه منافع جمهوری اسلامی حفظ بشه. به این جهت نباید مقایسهش کرد با بنده و جناب عالی که با هیچ و پوچ میخواییم به مملکتمون یه خدمتی بکنیم. بله بسیار ممنون هستم آقای دکتر عبدالمجید مجیدی. یک پرسش دیگه ای دارم، بعد میخواستم راجع به بنیاد شهبان و فرح پهلوی و این اواخر که اشاره کردی یک سال اندی اونجا فعال بودید، یه کوتاه اشاره به اون بفهمید که در اونجا چه فعالیت های انجام پذیرفت، هرچند ما میدیم این بنیاد بسیار مثمر ثمر بوده به خصوص. خب خیلی از کارهایی کرده که بعدا خیلی مورد استفاده آقایون در جمهوری اسلامی قرار گرفته. مثلا موزه هنرهای معاصر که در زمان انجام شد، الان یکی از مرکز برجسته هنری تهران شده که حتی چیزهای خارجی، توریست‌های خارجی میان و یکی از اون جایی که میرن اونجا هستش میبینن. یکی موزه همین هنرهای معاصر، یکی موزه فرش بود که گرون‌ترین فرش‌های قدیمی ایران در اونجا جمع‌آوری شد. یکی موردش که خود بنده درش دخالت داشتم، فرشی بودش که از ایتالیا خریدیم به اون موقع به قیمت 500,000 دلار که یک فرشی بود مال زمان صفویه که در یکی از بانک‌های ایتالیا در به حساب امانت به امانت مونده شد. به هر صورت علاوه بر اون موزه عباسی بود، موزه نگارستان بود برای به حساب آثار هنری و نقاشی دو دوران قاجار، فستیوال های شیراز بود، فستیوال مشهد بود، فستیوال مردمی اصفهان بود و چندین مرکز هم خانه های فرهنگ بود که یکیش در نیاورون بود، یکیش در فرهنگ سراها بود بله. فرهنگ سراها بود که فرهنگ سرای نیاوران بود، فرهنگ سرای باغ فردوس بود، فرهنگ سرایی بودش که در حال ساختمان بود در چیز در چهارراه پهلوی شاه من. در اونجا بود که قسمت اعظمش زیر زمین بود کنار موزه نگارستان. موزه سفال و آبگینه بود که در منظر قوام سلطنه ساخته شده بود، یعنی به درست شده بود من. و کنارش یک فرهنگسرای چیز بودش،
فارابی بله. بود تنگسر فارابی برسا دارم تمام لیست چیزا نظرم نیست ولی خیلی زیاد بود کاری که در دوران در اون زمان شد مثلا اون چیز مال لرستان موزه اسم خوبی داره من فراموش کردم به هر صورت خیلی بله. بنیاد پرفعالیتی بود و خیلی برنامه وسیعی ما داشتیم مثلا ما یه برنامه داشتیم که شروع کردیم به متاسفانه به انقلاب برخورد کرد ما میخواستیم در ونک اونجایی که کارخانه شماره 5 ونک بود اونجا رو یه موزه تکنولوژی ساینس و تکنولوژی درست بکنیم که روی مدل موزه شیکاگو بود که میخواستیم در تهران نظیر اون داشته باشیم یه موزه علم و تکنولوژی برشد این فعالیت رو داشتیم که به چیز برخورد تو هم همین آقای مسئول اسرافیل که اینجا همکار شما هستش رئیس روابط عمومی بنیاد بودش در اون موقع نمیدونستم آقای دکتر ما بحثمون اندکه واقعا راجع به بنیاد فعالیت های این بنیاد میشه ساعتها صحبت کرد شما به خصوص با اشراف کاملی که دارید خیلی گفتنی در این زمینه دارید اجازه بدید این خط ببینیم پرسشی داره الو بفهم قربان الو جناب توفیقی با سلام درود بر شما بفهمید با سلام جناب توفیقی درود بر شما عزیزم صدای ما رو نمیشنوید درود بر شما ما سر و پا گوشیم بفرمایید بله بله جناب مجیدی جناب مجیدی بله میشنوم آقای مجیدی بفرمایید با سلام خدمت شما خواهش متشکرم مرسی سلام درود بر شما اولین خاطرتون هست آقای دکتر مرتضی صالحی معاون امور مالی سازمان برنامه بودجه بودم بعد استاندار خوزستان شدم افتخار اینو من داشتم که چون مدیر عامل شرکت واحد اتوبوسرانی بودم ایشون یه چک با امضای شما به من دادن به مبلغ 3,010,000 تومان در اون زمان من این رو بردم در تهران خیابان زنجان دفتر آقای احمد و محمود خیامی تحویل رئیس فروش ایران ناسیونال دادن اسم کوچیکش یادم هست فرامرز 10 دستگاه اتوبوس 303 به این تحویل گرفتن برای اتوبوس رانی حالا میخواستم ببینم حالا در حال حاضر قیمت یک دونه از اون بنزها اتوبوس 303 چقدره منو به خاطر یاد یک مطلب انداخت روزی که آقای هویدا را یک محاکمه نمایشی داشتن انجام میدادن ایشون همش میگفت سیستم و بعد آخر سر از سوال کردن شما 13 سال و نیم نخست وزیر بودید و یک سال نیم وزیر دربار چه کردید گفت همین افتخار برای من بس سال 43 که من به جای حسن منصور نخست وزیر شدم کبریت 1 ریال بود الانم که دارید منو اعدام میکنید کبریت 1 ریاله ولی آیا در این مقایسه میخوام حالا رو ببینم واقعا این تفاوت ها چقدره و در ضمن یک اشاره فرمودید راجع به مسائل همبستگی در آمریکا و همچنین اطلاع پیدا کردم که شما با دفتر شعبان و فرح همکاری داشتید چه بهتر شما از وجود اشخاصی مثل اون زمانی که در حزب رستاخیز آقای هوشنگ نهاوندی هوشنگ انصاری جناحای سازنده و پیشرو را داشتن شما هم یک اونطور جناحی را در آمریکا برقرار کنید آقای هوشنگ انصاری الحمدلله هستن آقای محمود خیامی هستن آقای خوشعبی ازوانی هستن سرمایه‌داران بنامی هنوز با داریم از اینها کمک و یاری بگیرید و یک کمیته ای را در اون حد بنیان بگذارید من برای اینکه وقت دیگران رو نگیرم بیشتر مزاحمتون نمیشم منتظر جواب از تلویزیون میمونم خواهش کنم من شما آرزوی سلامتی براتون دارم ممنونم بابا بله خب اون موقع واقعا این کار را میشد برای رفاه مردم دیگه خیلی متشکر اسمتون نفرمودید ولی که
از ابراز لطفی که نسبت من فرمودید متشکر هستم. با جناب مرتضی صالحی هم در تماس هستم. ایشون در سازمان برنامه ابتدا مدیر عمران شهری بودن، بعدا رفتن معاون وزارت آبادانی و مسکن، یعنی مسکن و شهرسازی شدن، بعدا برگشتن به سازمان برنامه در ماه‌های آخر رژیم و رئیس سازمان برنامه شدن. بسیار شخص قابل و تحصیل کرده، درستکار، بسیار فرهیخته، الان هم در واشنگتن در برای ایالت ویرجینیا گمان میکنم در قسم رئیس مسئول کارهای ارتباطات هستن و خیلی آدم موفقی هستن. بعد از این اتفاقات میفته. راجب رقم که سوال کردید، 300,000 تومان چقدر میشه الان؟ ببینید شما فقط دلار رو مقایسه کنید که دلار در اون موقع 7,000 و 3,000 بود و الان دلار هستش 900 تومان. همین نسبت به این قیمت ها به همین ترتیب رفته بالا دیگه. تازه دلاری که 900 تومان الان هستش به علت این هستش که تقریبا روزی چندین میلیون دلار، در جای خوندم که روزی 25 میلیون دلار بانک مرکزی دلار میفروشه برای اینکه قیمت دلار بالا نره. اگر روزی 25 میلیون دلار بانک مرکزی نفروشه، قیمت دلار میره به 2,000 تومان. به این جهت نسبت ها اینطوریست دیگه، یعنی ارزش پول ریال به این نسبت پایین افتاده و ایران الان با وجود داشتن درآمد نفت به میزان شاید 40 میلیارد یا 40 میلیارد دلار بیشتر در سال، یکی از فقیرترین کشورهای دنیاست. بله واقعا جای تاسفه دیگه، جای تاسفه. بریم با ما هستن. الو سلام عرض کردم جناب توفیقی. درود بر شما، بفرمایید. سلام خدمت آقای دکتر مجیدی. درود بر شما. خدمت شما عرض کردم. ببینید جناب مجیدی، الان ایران در یک موقعیت بسیار حساسی قرار داره. یعنی اگر همین الان شما یه تشکیل جلسه بدید و دوستان و نزدیکان رو دعوت کنید، باز هم دیر شده. دلیلش چیه؟ دلیلش اینه که این آقایان بی سواد، آقای روسیه چنان از اینا داره بهره برداری میکنه و سلاحهای جنگی در اختیار، سلاحهای کهنه جنگی را در اختیار اینا میذاره. شما توجه دارید که سالیان سال در تاریخ طولانی شوروی میخواست به آبهای گرم خلیج فارس دستیابی پیدا کنه. حالا زیر لواح این آقایان ملاها داره کارش خودش انجام میده. چگونه آمریکا میتواند ساکت بنشیند و این صحنه را ببیند؟ آنچه که الان شما توجه دارید و توجه هم نمودید و گفتید اینه که باید همه در این موقعیت حساس توپ زیر پای دشمنان را در این توپ را در زیر پای دوستان قرار بدهند. پس الان ما کاری که میتوانیم بکنیم، چون آمریکا رحم نمی کنه، شوخی هم نمی کنه، همچنان که به صدام هشدار داد 24 روز دیگر بیشتر وقت برای جمهوری اسلامی نمانده، همین هشدارها هم به جمهوری اسلامی داده و اینها دروغ پشت دروغ. ما میخواییم با آمریکا صحبت بکنیم، دروغ به ملت، دروغ به جهان، دروغ به همه، خودشون هم دارن دروغ فریب میدن خودشون ها. من آقای دکتر تقاضا میکنم که باید شما اساتید محترم، شما دوستان گرد اولین جلسه را تشکیل بده، چون واقعا دیره آقای دکتر، واقعا جناب مجیدی خیلی دیر است. اگر به هم نجنبیم آمریکا وارد صحنه جنگی خواهد شد بدون دودرواسی. این مسئله حقیقت و در مقابل روسیه هم این را داره با ظرافت انجام این کار را انجام میده بدون که دخالت بکنه. آقایان هم دارن این کار را برای این آقای روسیه انجام میدن و ملت عزیز و این ملت در منگنه قرار گرفته. حالا باید چه باید بکنیم دوستان؟ خان را بگذارید روی میز، جلسه تشکیل بدید و تقدیم وزارت امور خارجه آمریکا بکنید. بروید دنبال آقایان سناتورها و راحتشون نگذارید، بگید همه چیز آماده است، ما کمک میخوایم، پاینده و پیروز باشی عزیزم. ممنونم قربان. خب مطلبی که شنونده محترم فرمودند تقریبا شبیه سوالی است که نظری است که شنونده قبلی فرمودند که متأسفانه من فراموش کردم جواب بدم. رضا جواب هر دو رو در این مختصر عرض می‌کنم. ببینید بنده به سهم خودم
چندین بار این تلاش رو کردم که آخرین بارش 5 سال پیش بود که یک چیزی به اسم شورای اتحاد وجود آوردم و با وجود اینکه تقریبا بیش از 2 سال با پیگیری دنبالش رفتم به جایی نرسیدم، به همون عللی که عرض کردم که هر کسی خودش رو قطب میدونه و هر کسی میخواد که خودش سردمدار یک حرکت و یک جنبشی باشه. لذا به علت این عدم موفقیت در این زمینه که شما و شنونده قبلی فرمودید رسیدم که این مطلب رو عرض کردم که بهتره به صورت یک جمع انونیم بدون نام یک فرد، یک گروهی که به خصوص در مقام خیلی مناسبی قرار داره این کار رو بکنه که شاید از این طریق ما بتونیم به اون نتیجه که هم شما میخواهید و هم بنده آرزو دارم برسیم. امیدواریم. به هر حال بسیار خوشحالیم از حضور شما جناب دکتر عبدالمجید مجیدی در این برنامه. این فرصتی بود واقعا برای من مقتنم بود که در خدمت شما باشم. حضور شما برای ما بسیار آگاهی دهنده بود با توجه به آگاهی های جناب عالی، با توجه به عشقی که شما به ایران دارید، علاقی که به اون آب و خاک دارید و همیشه همکارانتون هم از صداقت شما واقعا از خدمت شما گفتن، از اینکه چقدر دلسوز اون مملکت بودید در هر کاری که بودید، در هر رشته‌ای که بودید، به هر حال هر مسئولیتی که به عهده شما در هر وزارتخانه‌ای گذاشته می‌شد شما با همه وجودتون در خدمت ملت ایران بودید. آرزو می‌کنم که آقای دکتر واقعا اونجا که امروز بهش اشاره کردید به اندازه کافی این زنگ رو به صدا درآورده باشه که این خودشیفتگانی که انقدر فکر می‌کنه همه باید لیدر باشن، رهبر باشن، به مسائل ملی بیاندیشن، به منافع ملی مملکت، به تمامیت ارضی مملکت. الان زمزمه هایی هم وجود داره، یه چیزایی به گوش میرسه تا انشالله بتونن عرض کنم که فریادرس ملت در بند باشن. سپاسگزار هستم. میخوام خواهش کنم که آقای دکتر هر وقت به لس آنجلس تشریف آوردید بنده باز این افتخار رو داشته باشم که در خدمتتون باشم، مثل همیشه استفاده کنم از بود. خیلی متشکرم آقای توفیقی، برای من هم این سعادتی بودش که با هم بشینیم و این مداری راجع به مسائل مملکتمون با هم صحبت کنیم. همطور که عرض کردم هر کسی از ما، هر کدوم ما وظیفه داریم که به اون مملکت خدمت بکنیم، اون چی که دستمون برمیاد انجام بدیم، چون عمر خیلی کوتاهه و هممون پشت سر نگاه میکنیم میبینیم که چقدر سریع همه چیز گذشت و با همین سرعت هم در آینده میگذره و به اینجا در هر لحظه ای ما بایستی این لحظه رو مغتنم بشماریم و یک قدمی برای مملکتمون برداریم. به هر صورت برای من هم یه فرصتی بود که با شما و شنوندگانتون در تماس باشم و بتونیم با هم مقداری درد دل کنیم. هممون آرزو داریم که یه روزی با سربلندی بگیم ما ایرانی هستیم. بله، درود بر شما. به اتفاق جناب دکتر عبدالمجید مجیدی از همه شما خداحافظی میکنیم. همه هموطنان رو، ارجمند رو به خدا ایران میسپاریم. پاینده ایران. خدا نگهدار. متشکرم.